سه‌شنبه ها با موری، هر سه‌شنبه با لیلی توی کانال رادیو شبانه. دوستان گلم سلام. از اینکه با کتاب سه‌شنبه ها با موری در کنارتون هستم خوشحالم. امیدوارم تا به اینجا از شنیدنش لذت برده باشید. با من همراه باشید. 7مین سه‌شنبه. موضوع مورد بحث: ترس از پیری. موری مبارزه را باخت. دیگر باید یک نفر ماتحتش را تمیز می کرد. او با شجاعت عبرت‌آموز خاص خود این مسئله را پذیرفت. او به هنگام استفاده از صندلی لگن‌دار به قول خودش دستش به اندامهای پشتی بدنش نمی رسید. کنی را از این ناتوانی جدیدش آگاه کرد. خجالت می کشی که این کار را برایم انجام دهی؟ کنی پاسخ داد: نه. این موضوع که موری در ابتدای امر این سؤال را با کنی مطرح کرده بود نیز روش عبرت‌آموز خاص خود او بود. مدت زمانی طول کشید تا موری به وضعیت جدیدش خو بگیرد، زیرا به هر حال این امر به معنی استیلای کامل بیماری بر او بود، لمس شخصی ترین و خصوصی ترین اندامهای او توسط دیگران، حمام رفتن، دستشویی رفتن، گرفتن بینی، تمیز کردن عورت. موری به استثنای عمل تنفس و بلع تقریباً برای انجام هر کاری وابسته و متکی به دیگران بود. من از موری سوال کردم که چگونه توانسته خود را نسبت به این قضیه خوشبین و امیدوار کند. او پاسخ داد: میچ، خیلی بامزه و سرگرم کننده است. از آنجایی که من انسانی مستقل هستم، پس میبایست نهادم در مقابل همه این چیزها مقاومت میکرد. کمک گرفتن به هنگام پیاده شدن از اتومبیل، به هنگام لباس پوشیدن. کمی احساس شرم داشتم، چون فرهنگ ما به ما دیکته میکند که اگر خودمان قادر نباشیم ما تحتمان را پاک کنیم، باید خجالت بکشیم. اما من این جمله را در نظر گرفتم: آنچه را که فرهنگ دیکته می کند فراموش کن. من در زندگیم بارها و بارها سنت و فرهنگ را نادیده گرفتم. دلم نمی خواهد خجالت بکشم. چگونه می شود تحت تأثیر این مرحله از بیماری قرار نگرفت؟ چگونه می شود بدان اهمیت نداد؟ چگونه اش را می دانی؟ از شگفت‌انگیزترین مسیر. چه مسیری؟ من شروع کردم به این که از وابستگیم لذت ببرم. حالا دیگر از این که بقیه من را به پهلو برگردانند و روی ماتحتم کرم بمالند تا زخم نشود لذت میبرم. یا از این که پیشانیم را تمیز کنند و یا پاهایم را ماساژ بدهند. از همه این کارها لذت میبرم. چشمهایم را میبندم و غرق در لذت میشوم. این احساس برایم خیلی آشناست. درست مانند بازگشتی دوباره به دوران کودکی، زمانی که کس دیگری تو را می شست، تو را به حمام می برد، تو را از جایت بلند می کرد، زیرت را تمیز می کرد. ما همه می دانیم چگونه باید کودک شویم. در خون همه ماست. برای من که فقط یادآوری این مطلب است که چگونه از کودکی دوباره لذت ببرم. واقعیت این است: مادران ما را در آغوش گرفتند، به آرامی تکانمان دادند، با مهربانی سرهایمان را نوازش کردند. اما هیچ کدام از ما به هیچ وجه نوازش و آغوش به قدر کافی دریافت نکرده ایم. همه ما مشتاقانه آرزومندیم که به نوعی به آن روزها برگردیم، به روزهای توجه و مراقبت صرف، به روزهای عشق بدون قید و شرط، به روزهای توجه و مواظبت نامشروط. اکثر ما به قدر کافی اینطور چیزها را نچشیده ایم. من از بابت خود مطمئنم که نچشیدم. به موری نگاه کردم و ناگهان متوجه شدم که چرا او از خم شدن من در بالای سرش برای تنظیم میکروفون آنقدر زیاد لذت میبرد و یا به هنگام تنظیم بالش‌ها و یا تمیز کردن چشمهایش.
لمس و تماس انسانی. موری در 78 سالگی ظاهر یک فرد بالغ و رفتار یک کودک را داشت. مدتی پس از آن روز ما در مورد مقوله پیری بحث کردیم و یا شاید بهتر باشد بگویم مقوله ترس از پیری، یکی دیگر از موضوعات موجود در فهرستم تحت عنوان چه پدیده‌هایی موجبات خشم نسل من را فراهم می‌آورند. در مسیرم از فرودگاه بوستون تا منزل موری دیوارکوب‌های بزرگ تبلیغاتی را شمرده بودم. دیوارکوب‌هایی با تصاویری از زنان و مردان زیبا و جوان، مرد جوان خوش‌قیافه‌ای با کلاهی کابویی به سر و سیگاری گوشه لب، دو زن جوان که کنار ظرف شامپو لبخند می‌زدند، نگاه جذاب دختر نوجوانی جین پوش با دکمه‌هایی باز و زنی شهوت‌انگیز با پیراهن مخمل مشکی در کنار مردی با لباس رسمی مخصوص شام که هر دو نفر آنها به یک گیلاس ویسکی چسبیده بودند. در بین آن همه تصاویر تبلیغاتی حتی یک مانکن بالای 35 سال نیز وجود نداشت. به موری گفتم به محض آن که بالای تپه بودن را احساس کردم به همان نسبت نیز نومیدانه کوشیدم نوک قله بمانم. برای همین مدام کار کردم. به خورد و خوراکم رسیدم. خط رویش موهایم را در آینه کنترل کردم. دیگر این عادتم را کنار گذاشته بودم که با غرور از سنم یاد کنم و کارهایی را نام ببرم که در ایام نوجوانی انجام داده بودم. به خاطر اینکه نمیخواستم سنم را بالا و بالاتر ببرم. به خاطر اینکه از رسیدن به سن 40 سالگی میترسیدم و متعاقب آن از ناکارآمدی شغلی و از کار افتادگی. اما موری با دید بهتری پیر شده بود. او گفت: هیچ اعتقادی به این همه تأکید و اهمیت روی جوانی ندارم. گوش کن، من میدانم جوان بودن مساوی با چه بدبختی هایی است. پس به من نگو که جوانی دوره باشکوهی است. چه بسیار جوانهایی که نزد من آمدند و از جنگ و دعواهایشان، از تضادهایشان، از بی‌لیاقتیشان و از اسفباری زندگیهایشان حرفها زدند. گاهی زندگی از نظر آنها آنقدر بد و ناگوار بوده که حتی خواستند همدیگر را نیز بکشند. و علاوه بر همه این تفاسیر اسفناک، جوانها عاقل نیستند. آنها درک کمی از زندگی دارند. وقتی نمیدانی چه چیزی دارد اتفاق میافتد، چگونه میتوانی هر روز زندگی کنی؟ وقتی مردم تو را فریب میدهند که این عطر را بخر چون تو را جذابتر میکند، یا این لباس جین را بپوش چون تو را شهوت انگیزتر میکند و تو باورشان میکنی. چه حماقتی! من سوال کردم: تو هیچ وقت از پیر شدن نترسیدی؟ میچ، من پیری را در آغوش کشیدم. به استقبالش رفتم. در آغوش کشیدی؟ خیلی ساده است. وقتی سن تو بالا می رود، چیزهای بیشتری یاد می گیری. اگر تو همیشه در سن 22 سالگی بمانی، همیشه به همان خامی و جهالت 22 سالگی هستی. پیری صرفاً فرسودگی نیست. خودت می دانی. پیری رشد و بزرگی است. مثبت‌های آن حتی از مثبت‌های مقوله مرگ نیز بیشتر است. زیرا تو به این ادراک میرسی که میخواهی بمیری. در نتیجه زندگی بهتری را زندگی خواهی کرد. من گفتم: بله، اما اگر پیری تا این حد با ارزش است، پس چرا اکثر مردم همیشه میگویند آه که اگر من یک بار دیگر جوان میشدم؟ تو تا به حال نشنیده‌ای که مردم بگویند ای کاش من 65 ساله بودم؟ موری لبخند زد. میدانی این طرز تفکر به چه چیزی برمیگردد؟ زندگی‌های نارضامندانه، زندگی‌های بدون دستاورد کافی، زندگی‌های خالی، زندگی‌های بی‌معنی و بی‌مفهوم. چون اگر تو معنا و مفهومی در زندگیت پیدا کنی، هرگز نمیخواهی به گذشته برگردی. دلت میخواهد پیش بروی.
دلت می‌خواهد بیشتر ببینی، کارهای بیشتری انجام دهی. قادر نیستی تا 65 سالگی صبر کنی. گوش کن، تو باید متوجه یک نکته باشی. همه جوانترها باید متوجه این نکته باشند. اگر شما همیشه با مقوله پیری در حال جنگ و دعوا باشید، همیشه هم ناراضی و غمگین خواهید بود، چون در هر صورت پیری از راه خواهد رسید. و میچ. موری صدایش را پایین تر آورد. واقعیت این است که تو بالاخره خواهی مرد. سرم را به نشانه فهم مطلب تکان دادم. اهمیتی ندارد که تو به خودت چه میگویی. میدانم. و او گفت اما نه برای مدت‌های مدیدی. امیدوار باش. موری چشمان خود را با نگاهی آرام روی هم گذاشت. سپس از من خواهش کرد بالش‌های پشت سرش را مرتب کنم. باید مدام بدنش را جابجا می‌کردیم تا راحت باشد. جسم موری در احاطه بالش‌های سفید رنگ، اسفنج‌های لیمویی و حوله‌های آبی روی صندلی قرار داشت. وقتی نگاه سریعی به او می‌انداختی، اینطور به نظر می‌رسید که برای سفری دریایی بسته‌بندی شده است. وقتی بالش‌هایش را جابجا کردم، زیر لب گفت متشکرم. و من گفتم خواهش می‌کنم. میچ، داری به چه چیزی فکر می‌کنی؟ پیش از دادن پاسخ مکث کردم. سپس گفتم همه اینها درست موری، اما من در شگفتم که تو چگونه به جوانترها و افراد سالم حسادت نمی کنی. او چشمهایش را بست. اوه، من فکر می کنم که حسادت می کنم. من به حال آنهایی که به باشگاه‌های بدنسازی یا به استخرهای شنا یا به سالن‌های رقص می روند غبطه می خورم. به ویژه رقص. من اجازه می دهم که حسادت تمام ذرات وجودم را در بر بگیرد. اما فقط احساسش می کنم. سپس اجازه می دهم که برود. رهایش می کنم. آنچه را که در مورد رهاسازی گفتم به خاطر داری؟ بگذار برود. رهایش کن. به خودت بگو این فقط حسادت است. حالا می خواهم از این احساس جدا شوم و از آن دور شو. موری سرفه کرد. سرفه‌ای خلطدار و طولانی. سپس دستمالی را درون دهانش فرو برد و بیرمق خلطهایی از گلویش خارج شد. وقتی آنجا می نشستم این احساس به من دست می داد که خیلی از او قوی تر هستم، به حدی احمقانه و مضحک که گویی قادر بودم او را بلند کنم و همچون یک کیسه گونی آرد روی دوشم بیاندازم. این احساس برتری و قدرت باعث شرم من می شد، زیرا به هیچ وجه احساس نمی کردم که در هیچ زمینه دیگری از او برتر باشم. چگونه جلوی خودت را می گیری از این که حسادت نکنی به چه؟ به من. موری لبخند زد. میچ، ممکن نیست پیرها به جوانها حسادت نکنند. مطلب اینجاست تو بپذیری چه کسی هستی و از آن چیزی که هستی لذت ببری. برای تو اکنون این شرایط مهیا شده که 30 سالگیت را بگذرانی. من 30 سالگیم را گذراندم و حالا باید 78 سالگیم را سپری کنم. تو باید نقاط قوت واقعی و زیبای زندگی اکنون خود را بیابی. بازگشت به گذشته فقط تو را به رقابت و مقایسه وامی دارد و سن و سال به هیچ وجه مقوله‌ای رقابتی نیست. موری بازدم خیش را بیرون فرستاد و نگاهش را پایین تر آورد. گویی می‌خواست ذرات پراکنده شده بازدمش را در هوا نظاره کند. واقعیت این است که بخشی از وجود من همه سن و سال است. من 3 ساله هستم، 5 ساله هستم، 37 ساله هستم.
50 ساله هستم. من همه آن سنها را گذراندم و می‌دانم این امر به چه شباهت دارد. وقتی شرایط ایجاب کند که بچه شوم، بچه می‌شوم و از این کار لذت می‌برم. وقتی شرایط ایجاب کند که پیرمردی عاقل شوم، پیرمردی عاقل می‌شوم و از این کار لذت می‌برم. به تمام سنهای مختلف من فکر کن. من در کنار سن واقعی خودم انسانی همه سن و سال هستم. این موضوع را درک می کنی؟ سرم را به نشانه فهم مطلب تکان دادم. چگونه می توانم به سن تو حسادت ورزم در حالی که خودم سن تو را گذراندم؟ سرنوشت خیلی از گونه ها را مغلوب می کند. یک گونه خود به تنهایی خودش را به خطر می اندازد. W.H. اودن، شاعر محبوب موری. 8مین سه‌شنبه. موضوع مورد بحث: پول. روزنامه را بالا نگه داشتم تا موری بتواند آن را بخواند. نمی‌خواهم روی سنگ قبرم نوشته شود هرگز صاحب یک شبکه تلویزیونی نبودم. موری خندید و سرش را تکان داد. شعاعهای خورشید صبحگاهی از میان پنجره پشت سر موری به داخل اتاق میتابید. همچنین روی گلهای صورتی رنگ گل ختمی که در قاب پایینی پنجره اتاق قرار داشت. جمله فوق نقل قولی بود از تد ترنر، بیلیونر معروف تلویزیون و مؤسس شبکه CNN. تد ترنر شاکی بود که چرا نتوانسته با آن همه پول شبکه CBC را خریداری کند. آن روز این خبر را من برای موری آورده بودم، زیرا در شگفت بودم که اگر تد ترنر وضعیت استاد قدیمی من را داشت، با آن طرز تنفس و با آن بدن نحیف و هر لحظه جمع شوندش و با آن روزهایی که یکی پس از دیگری از تقویم خط می‌خوردند، آیا واقعاً برای تملک یک شبکه تلویزیونی گریه می‌کرد؟ موری گفت: اینها همش مربوط می‌شود به همان مشکل قدیمی میچ. ارزش‌گذاری‌های ما اشتباه است. در نتیجه زندگی‌هایمان پوچ و بی‌مفهوم است. من فکر می‌کنم باید در این مورد صحبت کنیم. موری بر روی این موضوع متمرکز شد. دیگر بعضی از روزها حالش خوب بود، بعضی از روزها بد. آن روز از اون روز خوبها بود. شب قبل یک گروه موسیقی محلی بدون آلات موسیقی برای او قطعاتی اجرا کرده بودند. موری نیز شور و حال خود را با دیگران سهیم شده بود، انگار که این کسپات‌ها خودشان از موری دیدار کرده بودند. این کسپات نام گروه موسیقی مشهوری در آمریکاست. موری پیش از آن که بیمار شود نیز عشق مفرطی به موسیقی داشت، اما این عشق و علاقه پس از بیماری شدیدتر شده بود، طوری که اشکهایش را سرازیر می ساخت. او بعضی شبها با چشم بسته موسیقی گوش می داد، در حالی که همگام با اوج و فرود اصوات با شکوه موسیقی به پرواز در می آمد. میچ، تو باید دیشب اجرای این گروه را می شنیدی. چه صداهایی! دلخوشی‌های ساده و جزئی همواره موجبات رضایت و شادی موری را فراهم می‌آوردند. آواز، خنده، رقص. دیگر بیش از پیش اشیای مادی در نظرش کم اهمیت یا حتی بی اهمیت شده بودند. وقتی مردم می‌میرند همیشه می‌شنوی که گفته می‌شود تو نمی‌توانی آن را با خودت ببری. گویی موری از مدت‌ها پیش از این موضوع آگاه بود. موری آهی کشید و گفت: نوعی شستشوی مغزی در کشور ما وجود داشته و دارد. می‌دانی چگونه مردم را شستشوی مغزی می‌دهند؟ یک چیز را بارها و بارها تکرار می‌کنند، کاری که مدام در این کشور و کشورهای دیگر انجام می‌دهیم. تملک خوب است، پول خوب است، اساس بیشتر خوب است، تجارت بیشتر خوب است.
بیشتر خوب است، بیشتر خوب است. ما آن را تکرار می کنیم و می گذاریم که برایمان تکرار شود، بارها و بارها، تا این که دیگر هیچ کس به خودش زحمت نمی دهد به چیز دیگری حتی فکر کند. یک انسان متعادل و طبیعی نیز دچار سرگیجه می شود و دید درستی از این نخواهد داشت که واقعاً چه چیز مهم است. در تمام طول زندگانیم به هر جایی که رفتم انسانهایی را دیدم که خواهان به دست آوردن شیء جدیدی بودند. خریدن اتومبیل جدید، خریدن اسباب و اساسیه جدید، خریدن آخرین مدل اسباب بازی و پس از آن خواهان این هستند که در مورد آن با تو حرف بزنند. حدس بزن چه چیزی خریدم. حدس بزن چه چیزی خریدم. میدانی تفسیر من از این قضیه چیست؟ این افراد آدم‌هایی بودند بسیار بسیار تشنه عشق که به جای کسب خود عشق برای آن جایگزین‌هایی تعیین کردند. آنها اشیای مادی را در آغوش کشیدند و منتظر بازپسگیری آغوش برگشت خود هستند. اما زهی خیال باطل. تو نمیتوانی اشیای مادی را جایگزین عشق، مهر و محبت، صمیمیت و رفاقت کنی. پول جای خالی عشق و محبت را پر نمی کند. قدرت جای خالی عشق و محبت را پر نمی کند. چون من در حال مرگ هستم می توانم این چیزها را به تو بگویم. وقتی تو بیش از هر زمانی به عشق نیاز داری، نه پول، نه قدرت، هیچ یک آن احساسی را که تو در پی آن هستی به تو نخواهد داد. هیچ اهمیتی هم ندارد که چقدر پول و قدرت داشته باشی. با سرعت اتاق مطالعه موری را بررسی کردم. درست مانند همان روز اولی بود که آنجا آمده بودم. کتاب‌ها سر جاهای خود روی همان قفسه‌ها قرار داشتند. روزنامه‌ها روی همان میز تحریر قدیمی نامرتب روی هم جمع شده بود. بیرون اتاق‌ها هم چیزی اضافه نشده بود. در واقع موری پس از مدت‌های مدیدی، شاید سال‌های سال، هیچ شیء جدیدی نخریده بود به غیر از وسایل پزشکی. روزی که متوجه شد دچار بیماری لاعلاجی شده، عشق و علاقه‌اش را به خرید از دست داد. به این ترتیب تلویزیون منزل موری از آن مدل قدیمی ها بود. ماشین زیر پای شارلوت از آن مدل قدیمی ها بود. ظرف ها و نقرجات و حوله ها همه از آن مدل قدیمی ها بودند. اما منزل آنها کاملا عوض شده بود. منزل آنها پر شده بود از امواج عشق، آموزش و ارتباط. منزل آنها پر شده بود از دوستی، صمیمیت، فرزندان و خیشان، صداقت و سیل اشک. منزل آنها پر شده بود از همکاران، دانشجوها، مربیهای مدیتیشن، درمانگرها، پرستاران و گروههای موسیقی. منزل آنها واقعاً تبدیل شده بود به منبع ثروت، حتی اگر حساب بانکی موری هم به سرعت ته می‌کشید. موری گفت: تضاد عمده‌ای در این کشور وجود دارد، نوعی سردرگمی میان آنچه که نیاز داریم و میان آنچه که می‌خواهیم. تو به غذا نیاز داری اما دسر شکلاتی می‌خواهی. باید با خودت صادق باشی. تو نیازی به داشتن آخرین مدل اتومبیل اسپورت نداری. تو نیازی به داشتن خانه بزرگتر نداری. واقعیت امر این است که تو با داشتن آن چیزها راضی نخواهی شد. میدانی چه چیزی به تو رضایت واقعی میدهد؟ چه چیزی؟ سهیم شدن آنچه را که داری با دیگران. موری، مثل پیشاهنگ ها حرف میزنی. میچ، منظورم پول نیست. منظورم وقت گذاشتن تو است. توجه و نگرانی تو. داستان سرایی ها و حرافی های تو. زیاد هم سخت نیست. مؤسسه این نزدیکی ها باز شده که سالخوردگان و بازنشستگان دو جین هر روز به آنجا می روند. اگر تو به عنوان مردی جوان یا زنی جوان حرفه‌ای بلد باشی،
هنری داشته باشی، از تو درخواست می شود که به آن مرکز بروی و مهارتت را آموزش بدهی. اگر بگویی کامپیوتر بلدی، آنجا می روی و کامپیوتر آموزش می دهی. آنها از تو با آغوش باز استقبال می کنند و سپاسگزارت می شوند. خیلی زیاد. این فقط چگونگی آغاز دریافت تمجید و تحسین، احترام و ارزش است، به خاطر آن چیزی که داشتی و سهیم شدی. جاهای زیادی برای انجام این طور کارها وجود دارد. نیازی به استعدادها و مهارت‌های آنچنانی نیست. کلی آدم تنها و بیکس در بیمارستانها و مؤسسات خیریه زندگی می‌کنند که فقط خواهان مصاحبت و همدردی هستند. وقتی با یک پیرمرد ورق بازی می‌کنی، احترام و ارزش تازه‌ای کسب می‌کنی، زیرا که مورد نیاز واقع شده‌ای، زیرا که احساس می‌کنی به تو احتیاج هست و تو مفید هستی. مطالبی را که در مورد یافتن یک زندگی با ارزش و پرمعنا برایت گفتم به خاطر داری؟ من آنها را یادداشت کردم، اما حالا می توانم همه‌شان را برایت از حفظ بخوانم. خودت را وقف عشق ورزی به دیگران کن. خودت را وقف محیط اطرافت کن. خودت را وقف آن چیزی کن که به تو معنی و مفهوم و سمت و سو بدهد. موری لبخند زنان اضافه کرد: متوجه هستی که اسمی از حقوق ماهیانه برده نشده. من داشتم بعضی از جملات موری را تند و تند روی کاغذ یادداشت می نوشتم. این کار را بیشتر به این خاطر انجام می دادم که چشمم در چشم او نیفتد. نمی خواستم او متوجه بشود چه چیزی در مغز من می گذرد. نمی خواستم متوجه بشود که قسمت اعظم زندگیم پس از فارغ التحصیلی را صرف تعقیب مسائلی کرده بودم که موری آنها را مذمت می کند. اشیای بزرگتر، خانه بهتر. از آنجایی که با ورزشکاران ثروتمند و معروف کار می کردم، خودم را متقاعد کرده بودم که نیازهایم حقیقی هستند. مدام در حال مقایسه با دیگران، با حرص و آزی دور از ذهن. موری ابهام مرا در این مورد برطرف کرد. میچ، اگر تو داری تلاش می‌کنی قابلیت‌هایت را به رخ بالادستی‌های خودت بکشی، این کار را کلاً کنار بگذار، چون به هر حال آنها تو را از بالا نگاه خواهند کرد. اگر هم داری تلاش می‌کنی قابلیت‌هایت را به رخ پایین دستی‌های خودت بکشی، این کار را هم کلاً کنار بگذار، چون آنها فقط به تو حسادت خواهند ورزید. موقعیت اجتماعی جایی برای تو باز نخواهد کرد. فقط قلب گشوده تو میتواند این امکان را برایت فراهم بیاورد که در میان تک تک افراد غوطه‌ور شوی و میان آنها جایی را برای خودت باز کنی. موری مکسی کرد، سپس به من نگریست. من دارم میمیرم، درست است؟ بله. تو فکر میکنی چرا برای من شنیدن مشکلات دیگران تا این حد مهم است؟ مگر من به حد کافی درد و رنج ندارم؟ مگر من به درد خودم گرفتار نیستم؟ البته که به درد خودم گرفتارم، اما سهیم شدن با دیگران مرا مجبور می کند احساس کنم که زنده هستم. نه اتومبیل یا خانم، نه قیافم در آینه. وقتی برای کسی وقت می‌گذارم، وقتی مجبورش می‌کنم که پس از حس کردن غم و غصه‌اش بخندد، سلامتی فوق‌العاده‌ای را احساس می‌کنم. انواع و اقسام کارهایی را انجام بده که از قلبت برمی‌آیند. وقتی اعمالت ریشه در قلب تو دارند، احساس رضایت خواهی کرد. حسادت نمی‌کنی، حسرت اموال دیگران را نمی‌خوری. تمام وجودت انباشته از عکس‌العمل‌های خودت خواهد شد. موری سرفه‌ای کرد و دست خود را به زنگوله کوچکی که روی صندلی قرار داشت رساند. ضرباتی چند به زنگوله وارد آورد و من بالاخره
زنگوله را برداشتم و کف دستش قرار دادم. او زیر لب گفت متشکرم. موری در حالی که سخت در تلاش بود توجه کنی را جلب کند، سست و بیرمق زنگوله را به صدا درآورد. موری گفت این تد ترنر بزرگ نتوانسته به جمله دیگری برای سنگ قبرش بیندیشد؟ هر شب که به خواب فرو می روم می میرم و روز بعد که برمی خیزم دوباره متولد می شوم. مهاتما گاندی. 9 سه‌شنبه. موضوع مورد بحث: زنده نگه داشتن عشق. به هنگام بازگشت از نیوتن غربی متوجه شدم که برگ‌های درختان رنگ باخته بودند: قرمز، طلایی و قهوه‌ای. تنش و اعتصاب در دیترویت به حالت راکت باقی مانده بود. هر کدام از دو طرف دعوا ادعا می‌کرد که طرف دیگر دلش نمی‌خواهد ارتباط برقرار کند. خبرهای تلویزیون نیز همچنان حاکی از افسردگی بود. در حومه کنتاکی 3 نفر مرد سنگ قبری را از بالای پلی پرتاب کرده بودند که شیشه جلوی اتومبیلی در حال عبور را خرد و خاکشیر کرده و باعث کشته شدن دختر نوجوانی شده بوده که به همراه خانواده‌اش عازم سفری زیارتی بوده است. در کالیفرنیا دادگاه او.جی. سیمپسون داشت به نتیجه می رسید و کل مردم آمریکا فکر و ذکرشان شده بود دادگاه او.جی. سیمپسون. حتی تلویزیون‌های فرودگاه نیز روی کانال CNN تنظیم شده بود. می توانستی در حالی که به طرف درهای خروجی گام برمی‌داری از تازه ترین اخبار نیز مطلع شوی. من بارها و بارها سعی کردم به برادرم در اسپانیا تلفن کنم. برای او پیغام گذاشتم که واقعاً می‌خواهم با تو صحبت کنم. کلی راجع به خودمان فکر کردم. پس از گذشت چند هفته پیغام کوتاهی از او دریافت کردم مبنی بر این که همه چیز خوب و رو به راه است، اما از این که دلش نمی‌خواهد در مورد بیماریش صحبت کند متاسف است. اما در مورد استاد قدیمی من، این خود بیماری بود که داشت او را به کام خود فرو می کشید، نه گفتگو در مورد بیماری. پس از آخرین ملاقاتم با موری، پرستارها لوله ظریف و باریکی داخل آلت تناسلی او فرو کرده بودند تا ادرار از طریق آن لوله بیرون کشیده شده وارد کیسه‌ای شود که در پایین صندلی موری قرار داده شده بود. پاهای او دیگر به حائل‌های دائمی احتیاج پیدا کرده بودند. اگرچه که نمی‌توانست پاهایش را تکان بدهد، اما هنوز قادر بود درد را احساس کند. یکی دیگر از نشانه‌های پیشروی بیرحمانه بیماری ALS. و اگر حائل‌ها نبودند، پاهای موری آویزان می‌شدند و در چند اینچی اسفنج‌های کمکی قرار می‌گرفتند. مثل این بود که گویی کسی داشت با چنگال به او سیخونک می‌زد. در حین گفتگو موری بارها ناچار می‌شد از مراجعه کنندگانش خواهش کند تا پاهای او را بلند کرده و فقط به اندازه 1 اینچ جابجا کنند، یا اینکه سرش را طوری تنظیم کنند که راحت‌تر روی بالش‌های رنگارنگ قرار بگیرد. می توانید تصور کنید که ناتوانی از حرکت دادن سر خویش به چه معناست؟ هر دفعه که او را ملاقات می کردم، احساس می کردم دارد درون صندلی‌اش آب می شود. ستون فقرات او ظاهری بیش نبود، ظاهری که فقط شکل و شمایل او را حفظ می کرد. با این وجود همچنان اصرار داشت که هر روز صبح او را از روی تخت خوابش بلند کنند و با صندلی چرخدار به اتاق مطالعه‌اش ببرند. بودن در میان کتاب‌ها، روزنامه‌ها و گیاه گرمسیریش واقع در روی قاب پایینی پنجره اتاق برای او معنایی فلسفی و آرامش بخش داشت. روشی که خاص موری بود، روشی عبرت‌آموز. موری گفت: من این کارم را در قالب جدیدترین جملات قصارم خلاصه کردم. میخواهم آن جمله را بشنوم.
زمانی که در تخت خواب هستی، مرده‌ای بیش نیستی. موری لبخند زد. فقط موری بود که می توانست به چنین سوژه هایی بخندد. از برنامه نایت لاین با او تماس گرفته بودند. حتی تد کاپل شخصاً تلفن کرده بود. موری گفت آنها قصد دارند اینجا بیایند و برنامه دیگری را با حضور من ضبط کنند. اما آنها تصمیم دارند صبر کنند تا چه؟ تا تو آخرین نفسهایت را بکشی؟ شاید. به هر حال من فاصله زیادی هم تا آن زمان ندارم. این حرف را نزن موری. متاسفم. این کار آنها مرا خیلی عصبانی می کند. آنها می خواهند صبر کنند تا تو از دست بروی. تو را عصبانی می کند چون نگران من هستی میچ و جوش مرا می زنی. موری لبخند زد. میچ، ممکن است آنها قصد داشته باشند از من برای تهیه برنامه‌ای غم‌انگیز استفاده کنند. این درست، اما شاید من هم دارم از آنها استفاده می کنم. آنها دارند به من کمک می کنند تا پیامم را به میلیون‌ها نفر برسانم. من که قادر نبودم بدون آنها این کار را انجام بدهم. بودم؟ خب، درست. پس این یک توافقنامه دو جانبه است. موری سرفه‌ای کرد و متعاقب آن خلط غلیظ و فشرده‌ای از دهانش وارد یک تکه دستمال کاغذی شد. خلط‌های گلوله گلوله شده. موری گفت در هر صورت من به آنها گفتم که زیاد هم نباید منتظر شوند چون ممکن است دیگر صدای من در نیاید. وقتی پیشرفت بیماریم تا ریه‌هایم برسد غیر ممکن است که بتوانم حرف بزنم. همین حالا هم که حرف می‌خواهم بزنم مدام باید میان گفتگوهایم استراحت داشته باشم. نمی‌توانم طولانی مدت صحبت کنم. کلی از قرارهایم را لغو کردم. میچ، مراجعه کنندگانم خیلی خیلی زیاد هستند. اما من هم خیلی خیلی خسته و کوفته‌ام. اگر من نتوانم با دقت به حرفهای آنها گوش بدهم، نمی‌توانم کمکی به آنها بکنم. نگاهی به دستگاه ضبط صوت انداختم. احساس گناه وجودم را در بر گرفته بود. به نظرم رسید که دارم باقی مانده زمان و کلام با ارزش او را می دزدم. سوال کردم بحث را تمام کنیم؟ انگار تو را خیلی خسته می کند. موری چشمانش را روی هم گذاشت و سرش را تکان داد. گویی صبر می کرد تا درد لحظه‌ایش برطرف شود. بالاخره به حرف آمد. نه، تو و من باید ادامه بدهیم. این آخرین پایان نامه ما با هم است. تو که می دانی. آخرین پایان نامه ما می خواهیم آن را به دقت درک کنیم. اولین پایان نامه خودمان را در دانشگاه به خاطر آوردم که آن هم صد البته نظر موری بود. او به من گفت که من به حد کافی لایق هستم که پروژه‌ام درجه ممتاز بگیرد. درجه ممتاز. من هیچ وقت حتی تصورش را هم نکرده بودم. و حالا در اتاق مطالعه موری ما دوباره داشتیم همان کارها را با یکدیگر بار دیگر تکرار می کردیم. اما ایده دیگری داشتیم. گفتگوی مردی رو به موت با مردی زنده در مورد دانستنی‌های ضروری زندگی و این بار این من بودم که عجله‌ای برای تکمیل پروژه نداشتم. دیوارکوب تکه دوزی شده‌ای به مناسبت هدیه تولد 70 سالگی موری پشت سر من قرار داشت که هر تکه آن با جمله‌های تأکیدی مختلفی دوخته شده بود. جملاتی همچون ادامه بده، بهترین ها هنوز هم وجود دارد. موری همیشه شماره 1 در سلامت ذهن. موری همانطوری که با آن خیره شده بود گفت دیروز یک نفر سوال جالبی را مطرح کرد. من پرسیدم چه سوالی؟ این سوال که آیا من نگران این هستم که پس از مرگ فراموش شوم؟ خب، هستی؟
فکر نمی کنم. من با کلی آدم سر و کار دارم که ارتباط صمیمانه‌ای نیز با همدیگر داریم. وقتی عشق وجود دارد چگونه می شود پس از مرگ فراموش شد؟ عشق یعنی زنده ماندن. عشق کلید چگونه زنده ماندن تو است، حتی پس از مرگ. مثل یک آهنگ است. عشق کلید چگونه زنده ماندن تو است، حتی پس از مرگ. موری لبخند شیرینی زد. شاید، اما میچ، واقعاً این صحبت‌هایی که اینجا دارد رد و بدل می شود فقط مختص همین جاست؟ یعنی تو هیچ وقت صدای من را در راه بازگشت به خانه‌ات نمی شنوی؟ بعضی اوقات وقتی که تنهایی، شاید داخل هواپیما، شاید هم در اتومبیلت. من حرفهای او را تایید کردم. بله، درست است. پس تو مرا حتی پس از مرگم نیز فراموش نخواهی کرد. به صدایم بیندیش، آن وقت من با تو خواهم بود. به صدای تو فکر می کنم. و درست ترین کار این است که اگر دلت بخواهد کمی نیز گریه کنی. موری، او همیشه می‌خواست اشک مرا در بیاورد. از همان سال اول دانشگاه. او گفت یکی از همین روزها گریه‌ات را در می‌آورم. و من پاسخ دادم آره، حتماً. موری گفت تصمیم خودم را در مورد نوشته روی سنگ قبرم گرفتم. نمیخواهم چیزی راجع به سنگ قبرت بشنوم. چرا؟ تو را عصبی می کند؟ شانه هایم را بالا انداختم. می توانیم فراموشش کنیم. نه، خواهش می کنم بگو. چه تصمیمی؟ موری به سرعت به حرف آمد. داشتم به این فکر می کردم. معلمی تا مرز بی نهایت. موری صبر کرد تا من کلمات را به دقت تجزیه و تحلیل کنم. معلمی تا مرز بی نهایت. او سوال کرد خوب است؟ و من گفتم بله، خیلی خوب است. همیشه وقتی وارد اتاق موری می شدم و لبخند محبت آمیز و شوق و ذوق او را می دیدم، عشق زده می شدم و به وجد می آمدم. البته که او نظیر این رفتار را با خیلی از آدمها انجام میداد. میدانم، اما مهارت خاص خداداد او این بود که قادر بود به هر مراجعه کننده‌ای این احساس را منتقل کند که لبخندی که به او زده می شود خاص اوست. صرفاً برای اوست. لبخندی منحصر به فرد. هر وقت که مرا می دید با آن صدای بلند و در عین حال گرفته و نامفهوم خود می گفت دوست صمیمی من. هیچ وقت گپ و احوال پرسی را فراموش نمی کرد. زمانهایی که موری با تو بود واقعاً با تو بود. مستقیم به چشمان تو چشم می دوخت و گوش می داد. گویی تو تنها فرد روی کره زمین بودی. اگر همه مردم در اولین برخورد هر روزشان به جای گله‌گذاری و شکایت از مستخدمه و راننده و رئیس و غیره این گونه رفتار می کردند، چقدر روابط هماهنگی می داشتیم. موری گفت من به بودن محض، حضور با تمام وجود در لحظه معتقدم. یعنی این که تو باید با تمام وجود با کسی باشی که در کنار توست. میچ، الان که من دارم با تو صحبت می کنم، سعی می کنم همه حواسم را روی آنچه که دارد ما بین ما اتفاق می افتد متمرکز کنم. و دیگر در مورد مباحث هفته‌های گذشته فکر نمی کنم. به آنچه که قرار است این جمعه اتفاق بیفتد فکر نمی کنم. به ضبط برنامه تلویزیونی تد کاپل فکر نمی کنم. به داروهایی که باید بخورم فکر نمی کنم. من دارم با تو صحبت می کنم. من دارم به تو فکر می کنم. گروه گام به گام دانشگاه را به خاطر آوردم. آن زمان هم موری دلش می‌خواست این تمرین را آموزش بدهد، اما من او را دست می‌انداختم.
فکر می کردم این تمرین به هیچ وجه مناسب تدریس رشته دانشگاهی ما نیست. یاد بگیریم چگونه توجه کنیم، چگونه متمرکز باشیم، اهمیت این مسئله در چیست؟ اما دیگر می دانستم که مهمترین مبحثی که در دانشگاه به ما تدریس می کردند همین موضوع بوده. موری به خود تکانی داد تا دست من را در دست بگیرد. وقتی دستم را به سوی او پیش بردم، شدیداً احساس گناه کردم. مردی در اتاق وجود داشت که اگر می‌خواست می‌توانست تمام لحظات بیداریش را صرف دلسوزی به حال خود کند، نفسهایش را بشمرد و بدن در حال زوال خویش را احساس کند. خیلی از آدم‌ها به شدت درگیر مشکلات کوچک خود می‌شوند، به شدت خودبین و خودمحور می‌شوند. کافی است بیشتر از 30 ثانیه با آنها صحبت کنی تا تمرکزشان را از دست بدهند. هزاران گفتگوی ذهنی در سر خویش دارند. به دوستم باید تلفن کنم، باید فکس بزنم. کلی هم مسائل عشقی دارند که راجع به آنها رویا پردازی می کنند و درست در لحظه‌ای که حرفت را تمام کرده ای یادشان می افتد که به تو توجه کنند و می گویند بله واقعاً، و تظاهر می کنند که در لحظه هستند و داشتن به حرفهای تو گوش می کردند. موری گفت میچ، بخشی از مسئله به این مربوط می شود که انگار هر کسی یک جور عجله دارد. مردم در زندگیشان معنی و مفهوم پیدا نکردند. پس 24 ساعته به دنبال آن می دوند. اتومبیل جدید، خانه جدید، شغل جدید و متوجه می شوند که این چیزها هم بی‌معنی و خالی هستند و دوباره می دوند. من گفتم وقتی آدم شروع کرد به دویدن دیگر سخت است سرعتش را کم کند. و موری در حالی که سرش را تکان می داد گفت نه چندان. می دانی من چه کار می کنم؟ وقتی یک نفر می خواهد در ترافیک از من سبقت بگیرد، البته وقتی می توانستم رانندگی بکنم، دستم را بالا می بردم. و سعی کرد دستش را بالا ببرد، اما دست ناتوان او فقط 6 اینچ بالا رفت. دستم را بالا می بردم، مثل مواقعی که می خواهیم اشاره بدی بکنیم، اما دستم را برای او تکان می دادم و لبخند می زدم. به جای حواله کردن انگشت اجازه می دهی آنها به راهشان ادامه بدهند و خودت هم لبخند می زنی. می دانی چه اتفاقی می افتد؟ خیلی وقتها آنها هم جواب خنده تو را پس می دهند. واقعیت این است که من عجله ندارم اتومبیلم را با سرعت برانم. ترجیح می دهم انرژیم را روی مردم بگذارم. او این کار را از هر کس دیگری که من تا آن لحظه شناخته بودم بهتر انجام می داد. تمام کسانی که نزد او می رفتند و در کنارش می نشستند متوجه چشمان او می شدند که وقتی ماجرای تلخی مطرح می شد خیس بودند و وقتی لطیفه‌ای بی‌ادبی تعریف می شد از فرط شوق و ذوق و خنده چین و واچین. همیشه آماده بود که احساسات خودش را آزادانه و راحت به معرض نمایش بگذارد. قابلیتی که گم شده هم نسل‌های من است. نسل‌های پس از جنگ دوم جهانی. بزرگی و عظمت در همین گفتگوهای ساده و معمولی ماست. چه کار می‌کنی؟ کجا زندگی می‌کنی؟ اما چند بار واقعاً به حرف کسی گوش داده ایم. البته بدون تلاش برای فروش جنس به او، بدون در معذوریت قرار دادن او، بدون دوشیدن او و بدون چشم داشت، بی قید و شرط. من به این مسئله ایمان دارم که اکثر مراجعه کنندگان موری که در ماه‌های آخر زندگی او به سراغش می رفتند، خواهان توجهی بودند که موری به آنها میداد، نه توجهی که خودشان می خواستند به او بدهند. این پیرمرد کوچولو علی‌رغم همه درد و رنج و ضعف شخصی خیش به آنها توجه می کرد. به حرف آنها گوش می داد. همانطوری که همه آنها آرزوی این را داشتند که یک نفر آنطور که آنها دلشان می خواهد به حرفشان گوش بدهند.
به او گفتم تو پدری هستی که هر کسی آرزوی داشتنش را دارد. و او در حالی که چشمانش را می‌بست گفت خب به هر حال در این زمینه کمی تجربه دارم. آخرین باری که موری پدر خیش را ملاقات کرد در سردخانه شهر بود. چارلی شوارتز مردی ساکت و کم حرف بود که دلش می‌خواست روزنامه‌اش را تک و تنها زیر تیر چراغ برقی واقع در خیابان ترمونت شهر برانکس بخواند. وقتی موری بچه بود، چارلی هر شب برای پیاده‌روی بعد از شام از خانه خارج می‌شد. چارلی مردی روس‌تبار بود با چهره‌ای گلگون و موهایی خاکستری. موری و برادرش دیوید از پنجره بیرون را نگاه می‌کردند و پدرشان را می‌دیدند که به تیر چراغ برق تکیه داده بود و موری آرزو می‌کرد که ای کاش پدرش وارد خانه می‌شد و با آنها حرف می‌زد. اما او خیلی به ندرت این کار را می‌کرد. چارلی نه آنها را می‌بوسید، نه به آنها شب بخیر می‌گفت و نه دور و بر آنها را در تخت خواب مرتب می‌کرد. موری با خود عهد بسته بود که وقتی خودش پدر شد همه این کارها را برای فرزندان خیش انجام دهد و سالها بعد وقتی پدر شد همه آن کارها را انجام داد. حتی وقتی که موری پدر شده و مشغول تربیت فرزندان خیش بود نیز چارلی عادت خودش را ترک نکرده بود. کماکان پیاده‌روی و خواندن روزنامه. چارلی همچنان در برانکس زندگی می‌کرد. شبی از شبها چارلی برای پیاده‌روی بعد از شام از خانه خارج می‌شود. 3-4 بلوک را پشت سر می‌گذارد و ناگهان با 2 دزد وحشی مواجه می‌شود. یکی از دزدها اسلحه می‌کشد و می‌گوید هر چه پول داری رد کن بیاد. چارلی وحشت زده و هراسان کیف پولش را روی زمین می‌اندازد و فرار می‌کند. از چند خیابان می‌گذرد و آنقدر می‌دود که به پله‌های خانه یکی از اقوام می‌رسد و مقابل در خانه غش می‌کند. سکته قلبی. چارلی همان شب از دنیا می‌رود. با موری برای تشخیص هویت جسد تماس می‌گیرند. او با هواپیما به نیویورک پرواز می‌کند و یک راست به سردخانه می‌رود. موری از پله‌های سردخانه پایین می‌رود و وارد اتاقی می‌شود که مرده‌ها را در آنجا نگه می‌دارند. مسئول مربوطه می‌پرسد این پدر شماست؟ موری از پشت شیشه به جسد پدر نگاه می‌کند. جسد مردی که با او بدرفتاری می‌کرد، سلطه‌جویی می‌کرد و به موری یاد می‌داد که کار کند. مردی که وقتی موری می‌خواست با او حرف بزند، ساکت بود. مردی که از موری خواسته بود همه خاطرات مربوط به مادرش را ببلعد و فراموش کند. آن هم درست در زمانی که موری می‌خواست خاطراتش را با دنیا سهیم شود. موری تایید می‌کند که جسد متعلق به پدر اوست و از آنجا می‌رود. بعدها موری اذعان می‌کرد که ترس و وحشت و ابهت آن اتاق آنقدر زیاد بود که دیگر مشغولیات موری را تحت شعاع خود قرار داده بود. موری تا چند روز پس از این واقعه اشک نریخت. مرگ پدر کمک می‌کرد که موری بیش از پیش به خود و شرایط پیرامون خود بیاندیشد و با آمادگی کامل به استقبال رفتارهایی برود که از پدر و مادر خیش دریافت نکرده بود. آغوش‌ها، بوسه‌ها، گفتگوها، خنده‌ها و خداحافظی کردن‌های قبل از خارج شدن و خیلی چیزهای دیگر. وقتی چارلی از دنیا رفت، موری از همه افراد مورد علاقه پدرش درخواست کرد که برای دیدن او مراجعه کنند. خبر مرگ پدر را به همه داد، اما دریغ از یک تماس تلفنی یا تلگراف. هیچ یک از آنها حتی نیامدند از پشت شیشه نگاهی به جسد او بیندازند. جسدی که در آن زیر زمین سرد و غریبه خفته بود. در جنگل‌های انبوه، سرسبز و بارانی مناطق آمریکای جنوبی قبیله‌ای وجود دارد به نام دسانا.
افراد قبیله دسانا جهان را به صورت مقدار ثابتی از انرژی نگاه می کنند که امواج این انرژی در میان همه مخلوقات کره زمین جریان دارد. بنابراین هر تولدی مرگی را موجب می شود و هر مرگی نیز تولدی را پدید می آورد. به این صورت مقدار انرژی کهکشانی کامل و دست نخورده باقی خواهد ماند. دسانایی ها می دانند که وقتی برای تهیه غذا شکار می کنند و حیوانها را می کشند، حیوانهای کشته شده در چاه ارواح حفره ای از خود به جا می گذارند. اما آنها اعتقاد دارند آن حفره ها دوباره توسط ارواح شکارچی های دسانا پس از مرگشان پر خواهد شد. آنها می دانند که اگر در قبیله هیچ گونه مرگ و میری نداشته باشند، هیچ گونه ماهی یا پرنده‌ای نیز متولد نمی شود. من این طرز فکر را می پسندم. موری هم همینطور. او هرچه به لحظه خداحافظی نزدیکتر می شود، به نظر می رسد بیش از پیش احساس می کند که همه ما مخلوقات همان جنگل هستیم. آنچه را که می بریم باید جایگزین کنیم. موری می گوید این فقط انصاف و عدالت است. تعادل. دهمین سه‌شنبه. موضوع مورد بحث: ازدواج. جلسه دهم کسی را همراه خودم آوردم تا موری را ملاقات کند. همسرم را. از همان جلسه اولی که نزد موری رفته بودم، از من خواسته بود روزی همسرم را همراه خودم به منزل او بیاورم. چه وقت من ژانین را ملاقات می کنم؟ چه موقع او را به اینجا می آوری؟ من هم همیشه عذر و بهانه می آوردم تا اینکه چند روز پیش از برگزاری جلسه دهم به منزل او تلفن کردم و جویای احوالش شدم. مدتی طول کشید تا گوشی تلفن در مجاورت گوش او قرار بگیرد. صدای او را شنیدم، صدایی که به زحمت از گلویش خارج می شد. گویی کسی گوشی را نزدیک او نگه داشته بود. دیگر قادر نبود خودش به تنهایی گوشی را بالا نگه دارد. بالاخره توانست به زور حرف بزند و بگوید: سلام. رو به راهی مربی؟ صدای بازدمش را شنیدم. میچ، مربیت امروز هیچ حالش خوش نیست. دیگر به هنگام خواب اکثرا مشکل داشت و هر شب به اکسیژن احتیاج پیدا می کرد. حملات سرفه‌ای او وحشتناک شده بودند. گاهی یک حمله سرفه‌ای 1 ساعت تمام طول می کشید و او به هیچ وجه از اتمام حمله مطمئن نبود. موری همیشه می گفت وقتی بیماری به ریه‌هایش برسد مرگش حتمی است. وقتی به این می اندیشیدم که مرگ موری تا چه حد نزدیک است به خودم می لرزیدم. من گفتم سه‌شنبه می بینمت. اون روز حتما حالت بهتر خواهد بود. میچ: بله. همسرت آنجا کنار توست؟ همسرم کنار من نشسته بود. گوشی را بده به او. میخواهم صدایش را بشنوم. زنی که من با او ازدواج کرده بودم، این سعادت نصیبش شده بود که ذاتاً خیلی مهربانتر از من باشد. ژانین گوشی را گرفت و من سرم را تکان دادم و زیر لب گفتم: من اینجا نیستم. با این که هرگز موری را ندیده بود، در عرض 1 لحظه آنچنان رابطه صمیمانه‌ای با استاد قدیمی من برقرار کرد که گویی سالهای سال از دوران دانشکده همدیگر را می شناختند. این موضوع را احساس می کردم. اگرچه کل کلماتی که از این طرف خط شنیدم فقط همین ها بود. آها، میش به من گفته بود. اوه، متشکرم. وقتی ژانین گوشی را گذاشت گفت: دفعه بعد که خواستی بروی من هم با تو می آیم. و همین کار را هم کردیم. 10مین سه‌شنبه من و ژانین در اتاق کار موری نشستیم. گویی او که در صندلی راحتیش قرار داشت را از 2 طرف محاصره کرده بودیم.
موری البته آنطور که خودش عقیده داشت در میرسد که هر بار که گفتگویش را برای سرفه کردن یا استفاده از صندلی لگندار قطع می کند، ذخیره‌های تازه‌ای از انرژی در اتاق با ژانین به دست می آورد. لازم اینجا بگم که لاسی یعنی کبریت بی خطر، کسی که احساساتش رو فقط به صورت کلامی ابراز می کنه. او نگاهی به عکس عروسی ما انداخت، عکسی که ژانین همراه خودش آورده بود. موری سوال کرد: اهل دیترویت هستی؟ ژانین پاسخ داد: بله. من 1 سال در دیترویت تدریس کردم. اواخر دهه 40 بود. ماجرای خنده‌داری از اون روزها به یاد دارم. موری صحبتش را قطع کرد تا بینیش را بگیرد. همچنان که به سختی درگیر تکه دستمالی بود که جلوی بینیش قرار بدهد، من دستمال را از او گرفتم و جلوی سوراخ‌های بینی او قرار دادم. دستمال را کمی فشار دادم و او نیز خیلی آرام و ضعیف آب بینیش را وارد دستمال کرد. درست مانند مادری که بینی کودکش که روی صندلی مخصوص بچه نشسته را میگیرد. متشکرم میچ. سپس ژانین را نگاه کرد و گفت: پرستار من این یکیست. منظور ژانین. ژانین لبخند زد. بگذریم. و اما ماجرای خنده‌دار من. در دیترویت ما اعضای هیئت علمی دپارتمان جامعه شناسی دانشگاه عادت داشتیم هر شب با اعضای هیئت علمی دپارتمان‌های دیگر پوکر بازی کنیم. از قضا یکی از این اعضا جراح بود. شبی پس از پایان بازی به من گفت: موری، میخواهم بیایم تو را سر کار ببینم. من هم گفتم بسیار خوب، باشد. به این ترتیب او به یکی از کلاس‌های من آمد و تدریسم را مشاهده کرد. وقتی کلاس به پایان رسید گفت: خیلی خوب، حالا تو دلت میخواهد بیایی من را سر کار ببینی؟ امشب عمل دارم. میخواستم پیشنهادش را رد کنم، اما نگفتم. او مرا با خود به بیمارستان برد و گفت: ضد عفونی کن، ماسک بزن و روپوش بپوش. صحنه بعدی که به خاطر دارم این است که درست پهلو به پهلوی او در اتاق جراحی و پشت تخت جراحی بودم. بیمار او زنی بود از کمر به پایین لخت. دوستم چاقوی جراحی را برداشت و پوست بدن او را شکاف داد با حرکتی سریع و ناگهانی. و خب موری انگشت خود را بلند کرد و مارپیچوار چرخاند. همینطور که نشانتان دادم سرم گیج رفت. نزدیک بود غش کنم. همه جا پر از خون شده بود. آه! پرستاری که نزدیک من ایستاده بود گفت: موضوع چیست دکتر؟ و من پاسخ دادم: من دکتر لعنتی نیستم. بگذارید از اینجا خلاص بشوم. من و ژانین خندیدیم. موری نیز با آن نفسهای رو به پایانش خندید. البته به زحمت. پس از آن همه مدت اولین بار بود که می دیدم موری چنین ماجرایی را تعریف می کند. با خودم فکر کردم چقدر عجیب است. کسی که سالها پیش به محض روبرو شدن با بیماری شخصی دیگر غش و ضعف کرده بود، حالا با این قدرت قادر است بیماری خودش را تحمل کند. کنی چند ضربه به در اتاق زد و گفت که نهار موری آماده است. نهار موری دیگر سوپ هویج، کیک، سبزیجات و پاستای یونانی که من هر سه‌شنبه صبح از مغازه براد اند سرکس می خریدم نبود. اگرچه تلاش من بر این بود که نرمترین غذاها را بخرم، اما با این وجود نرمترین خوراکی ها هم ماورای قدرت اندک موری برای جویدن و بلع آنها بود. موری اکثرا مایعات می‌خورد. مایعاتی که گاهی نان تست گردی در آن می‌انداختند تا نرم و حریره مانند و آسان هضم شود. شارلوت دیگر تقریباً هر چیزی را در مخلوط کن به پوره تبدیل می‌کرد. موری غذای خود را با نی می‌خورد. من همچنان هر هفته از مغازه براد اند سرکس غذا می‌خریدم و وقتی وارد خانه می‌شدم پاکت‌های غذا را به او نشان می‌دادم.
اما این غذاها فقط به درد نگاه کردن او می‌خوردند، نه چیز دیگر. وقتی در یخچال را باز می‌کردم نزدیک بود ظرف‌های غذا بیرون بریزند. حدس می‌زنم آن روزها به نوعی امید داشتم که شاید دوباره روزی من و موری بتوانیم با هم دیگر یک نهار درست و حسابی بخوریم تا من دوباره بتوانم غذا خوردن کثیف و شلخته‌وار او را نگاه کنم. بتوانم حرف زدن با هیجان او را به هنگام غذا خوردن و خورد غذاهایی که از دهانش بیرون میپرد ببینم. چه امید احمقانه‌ای! موری گفت خب ژانین. ژانین لبخند زد. تو زیبا و دوست داشتنی هستی. دستت را بده به من. ژانین دست خود را به موری داد. میچ میگوید که تو یک خواننده حرفه‌ای هستی. ژانین گفت بله. او میگوید که تو فوق‌العاده‌ای. ژانین خندید. اوه نه، او اغراق میکند. همیشه همین را میگوید. موری ابروانش را بالا انداخت. برای من چیزی میخوانی؟ این جمله‌ای بود که تقریباً از وقتی با ژانین آشنا شده بودم همه به او میگفتند. وقتی مردم متوجه میشوند که برای امرار معاش آواز میخوانی، همیشه میگویند یک چیزی برای ما بخوان. ژانین هرگز این کار را انجام نمیداد. حالا یا به خاطر عدم اعتماد به نفس و تجربه کم و یا به خاطر خاصیت کمالگراییش که انتظار داشت صدایش باید خیلی عالی باشد. او همیشه خیلی مؤدبانه این گونه تقاضاها را رد می کرد و آن بار هم انتظار من عملی غیر از این نبود. اما کاری که ژانین انجام داد این بود: خواندن این آواز. ای تمام فکر و ذکر من، فراموشم می شود انجام بدهم کارهایی که هر کسی باید انجام بدهد، کارهای کوچک روزمره‌ام. این آوازی بود که خواننده‌های دیگری هم آن را خوانده بودند. شعر آن را ری نوبل در سال 1930 سروده بود و ژانین در حالی که به چشمان موری خیره شده بود با صدای دلنشین خود آن را خواند. بار دیگر از توانایی موری در بیرون کشیدن احساسات از مردمی که تمام مدت احساساتشان را قفل و کلید می کنند حیرت کردم. موری چشمانش را روی هم گذاشت و غرق در نوت‌های موسیقی شد. همانطور که صدای عاشقانه و تأثیرگذار همسرم فضای اتاق را به تدریج پر می کرد، لبخند موری نیز روی صورتش پررنگتر و پررنگتر می شد. با وجود اینکه بدن او همچون کیسه گونی پر از سنگ سفت و سخت بود، می توانستی ببینی که موری درون آن بدن دارد می رقصد. روی گلها صورتت را می بینم، روی ستاره ها چشمهایت را. ای تمام فکر و ذکر من، فکر و ذکر من، عشق من. وقتی آواز ژانین تمام شد، موری چشمهایش را از هم گشود و قطرات اشک روی گونه‌هایش لغزیدند. در طی تمام سالهایی که به آواز همسرم گوش کردم، هرگز آواز او را آنگونه که موری در آن لحظه شنید نشنیدم. ازدواج. تقریباً تمام افرادی که می شناختم هر کدام به نوعی با امر ازدواج مشکل داشتند. بعضیها به هنگام شروع آن و بعضیها نیز به هنگام ختم آن. به نظر می رسید که هم نسل‌های من با سوگند ازدواج و تعهد سر جنگ دارند. گویی تمساحی بود ساکن مردابی کثیف. دیگر عادتم شده بود به جشن‌های عروسی بروم، به عروس و داماد تبریک بگویم. و وقتی چند سال بعد داماد را در رستورانی در کنار زنی جوانتر از خود که او را دوست خویش معرفی می کرد ببینم، فقط کمی تعجب کنم. چرا که داماد پیشین می گفت می دانی ازش جدا شدم و چنین و چنان. چرا ما دست به گریبان چنین مسائلی هستیم؟ در این مورد از موری سوال کردم.
خود من که پیش از دادن پیشنهاد ازدواج به ژانین 7 سال صبر کرده بودم. در شگفت بودم که آیا هم نسل‌های من با احتیاط تر از نسل‌های پیشین شدند یا این که خیلی ساده فقط خودخواه‌تر شدند. موری گفت: خب من هم برای هم نسل‌های تو متاسف و متأثرم. در فرهنگ ما پیدا کردن یک رابطه عاشقانه خیلی مهم است، چون که در فرهنگ و سنت زیاد از این مقوله صحبت نمی شود. بیچاره بچه‌های امروزی، چه آنهایی که خیلی خودخواه‌تر از این حرفها هستند که وارد رابطه عاشقانه شوند و چه آنهایی که به سرعت ازدواج می کنند و پس از 6 ماه جدا می شوند. هیچ کدام از آنها نمی دانند که از شریکشان چه می خواهند. مفهوم شراکت را نمی دانند. خودشان را هنوز نشناختند. آن وقت چگونه قادر خواهند بود که شریکشان را بشناسند؟ غم انگیز است، چرا که معشوق نقش خیلی مهمی دارد. می دانی چه وقت می توانی اهمیت معشوق را درک کنی؟ وقتی که شرایط فعلی من را داشته باشی. وقتی قادر نباشی که از عهده کارهایت بر بیایی. دوستان عزیز هستند، اما شب که تو سرفه می کنی و نمی توانی بخوابی، دوستان در کنارت نیستند. باید یک نفر وجود داشته باشد که بالای سرت بیدار خوابی بکشد، اسباب راحتی و آسایش تو را فراهم کند و کمک حالت باشد. شارلوت و موری در دوران دانشجویی با همدیگر آشنا شده بودند. 44 سال از ازدواج آنها می‌گذشت. زمانهایی که شارلوت به موری برای داروهایش یادآوری می‌کرد و گردنش را به آرامی نوازش می‌کرد و یا در مورد یکی از پسرهایشان با او حرف می‌زد، هر دو نفر آنها را نگاه می‌کردم. گویی آن دو گروهی کار می‌کردند. گاهی اوقات برای فهمیدن آنچه که در ذهن یکدیگر می‌گذشت فقط به نگاهی در سکوت احتیاج داشتند. فقط همین، نه بیشتر. شارلوت زنی درونگرا بود، درست برعکس موری. اما من آگاه بودم که موری تا چه حد برای شارلوت احترام قائل بود. زیرا گاهی اوقات که با هم حرف می‌زدیم، موری می‌گفت: اگر این مطلب را عنوان کنم، ممکن است که شارلوت از دست من ناراحت شود و حرفش را قطع می‌کرد. فقط در این شرایط بود که موری درونگرا می‌شد. موری ادامه داد: دستاوردهای من از ازدواج این هاست. امتحان می‌شوی، خودت را می‌شناسی، دیگری را می‌شناسی و اخلاق و رفتارت را تغییر می‌دهی تا ببینی که آیا می‌توانی شرایط جدید را بپذیری یا نه. ای کاش ازدواج هم مثل رفتن سر کار بود. آن وقت برای فهم آن فقط به چند تا قانون احتیاج داشتیم، مگر نه؟ موری لبخند زد. آنقدرها هم ساده نیست میچ. و موری ادامه داد: اما با وجود این، من چند تا قانون درست حسابی و واقعی در مورد عشق و ازدواج بلد هستم. اگر به دیگری احترام نگذاری، مشکل پیدا می کنی. اگر توافق و مصالحه بلد نباشی، مشکل پیدا می کنی. اگر بلد نباشی آزادانه از آنچه که بین شما اتفاق می افتد راحت حرف بزنی، مشکل پیدا می کنی. و اگر ارزش‌گذاری هایتان یکسان و مشترک نباشد، مشکل پیدا می کنید. ارزش هایتان باید مشابه باشند. و بزرگترین این ارزش‌گذاری ها میچ کدام است؟ ایمان به شأن والای ازدواج. موری بینیش را بالا کشید، سپس چشمانش را لحظه‌ای روی هم گذاشت. او آهی کشید و همچنان با چشمان بسته ادامه داد: اعتقاد شخصی من این است که ازدواج مهمترین کاری است که باید انجام بشود و اگر امتحانش نکنی کلی تجربه از دست دادی. موری بحث ازدواج را به سروده‌ای که جزو باورهای او بود ختم کرد. مانند نمازگزاری در حال دعا، یا به یکدیگر عشق بورزید یا بمیرید.
به موری میگویم خب و حالا یک سوال. هر دو دست او روی سینه‌اش قرار دارند. سینه‌ای که در اثر تنفس دشوار موری بالا و پایین می رود. انگشتان استخوانی او نیز عینکش را نگاه داشتند. موری می گوید سوال؟ سوره جاب را به خاطر داری؟ از کتاب مقدس؟ درست است. جاب مرد خوبی است، اما خدا او را وادار به رنج کشیدن می کند. برای امتحان کردن ایمانش. یادم است. او همه چیزش را ترک می کند. خانه، پول، خانواده و سلامتیش را. خدا او را به بیماری مبتلا می کند. برای امتحان کردن ایمانش. درست است. برای امتحان کردن ایمانش. حالا من از این در شگفتم که... از چه در شگفتی؟ نظرت در این مورد چیست؟ موری سرفه شدیدی می کند. وقتی دستانش به دو طرف بدنش می افتند می لرزد. او لبخند زنان می گوید فکر می کنم که خدا در این مورد زیاده روی کرده. 11مین سه‌شنبه. موضوع مورد بحث آداب و سنن. محکمتر به او ضربه بزن. من به پشت موری ضربه می زدم. محکمتر. به پشتش ضربه زدم. نزدیک شانه‌هایش. خب حالا کمی پایین‌تر. موری لباس خواب پوشیده و روی تخت خواب به پهلو دراز کشیده بود. سرش در مجاورت بالش داغ شده بود. دهانش باز بود. فیزیوتراپیست به من آموزش داد که چگونه با زدن ضربه به پشت موری از متراکم شدن خلط در ریه‌هایش جلوگیری کنم. خلط‌ها باید روان می شدند. موری دیگر به طور منظم به این ضربه ها احتیاج داشت. برای متراکم نشدن زهر بیماری. برای نفس کشیدن. موری با صدایی بریده گفت من همیشه می دانستم که تو می خواستی من را بزنی. من همچنان که با مشت ضرباتی روی پوست سفید همچون گچ او وارد می کردم به شوخی پاسخ دادم آره، این به خاطر اون نمره بی هستش که سال دوم به من دادی. کتک بخور. همگی خندیدیم. خنده‌ای عصبی. وقتی حضور نزدیک شیطان را احساس می کنی. به قول معروف شیطان بیخ گوشت است، چنین قهقهه‌هایی را سر می دهی. آن صحنه‌های کوتاه سرگرم کننده و مفرح بودند. آخرین نرمش‌های سبک پیش از مرگ. شاید چندان هم مفرح نبودند، اما در آن لحظات آنچه که همه ما به آن باور داشتیم این بود که مفرح هستند. بیماری موری دیگر به اوج خطر نزدیک شده بود. به نقطه حساس و سلطه‌گر بدنش، یعنی ریه‌ها. موری پیشتر از این پیشگویی کرده بود که در اثر خفگی خواهد مرد و من به نظرم هیچ مرگی وحشتناکتر از خفگی وجود نداشت. حداقل من که نمیتوانستم تصور کنم. گاهی موری چشمهایش را می‌بست و سعی می‌کرد هوا را به درون دهان و سوراخ‌های بینیش بکشد. در آن مواقع مثل کسی بود که می‌خواهد لنگر کشتی را بالا بکشد. اوایل اکتبر بود و هوا پاییزی. میبایست حتما ژاکت میپوشیدی. برگ‌ها دسته دسته روی چمنزارهای اطراف شهر وست نیوتن تننبار شده بودند. فیزیوتراپیست موری آن روز زودتر از همیشه آمده بود. من معمولاً مواقعی که پرستارها و یا درمانگرها با موری کار داشتند، آنها را تنها میگذاشتم. اما به تدریج با گذشت هفته‌ها و کمبود زمان محدود ما، درصد شرمم نسبت به مسائل فیزیکی و جسمی رو به کاهش گذاشته بود. دلم می‌خواست در اتاق موری باشم. دلم می‌خواست همه چیز را ببینم. این طرز رفتار مطابق اصول دیر آشنای من نبود. در واقع هیچ کدام از رفتارهای متعدد دیگری که در طول آن ماه‌های آخر در خانه موری از من سر زده بود، مطابق اصول دیر آشنای من
نبودند. به این ترتیب فیزیوتراپیست را در حین کار روی بدن موری نگاه می کردم. به دنده های موری که روی تخت خواب دراز کشیده بود مشت می زد و از او سوال می کرد که آیا روانی و سیالی خلطهای متراکم را درون بدنش احساس می کند یا نه. وقتی فیزیوتراپیست به خودش تنفس داد از من سوال کرد که آیا مایل هستم آن کار را امتحان کنم؟ به او گفتم بله. صورت موری همچنان روی بالش قرار داشت. لبخند کمرنگی زد و گفت زیاد محکم نزن. من یک پیرمردم. شروع کردم به مشت زدن. همان گونه که فیزیوتراپیست آموزش داده بود. ضرباتی به پشت و پهلوی موری وارد می آوردم و هر چند لحظه یک بار محل ضرباتم را عوض می کردم. متنفر بودم که موری تحت هر شرایطی روی تخت دراز بکشد. آخرین جمله قصارش مدام در گوشم زنگ می زد. زمانی که در تخت خواب هستی مرده‌ای بیش نیستی. متنفر بودم که به پهلو جمع بشود. بدن او خیلی کوچک و نحیف شده بود. بیشتر شبیه پسر بچه بود تا مرد بالغ. پوست بدنش سفید شده بود و موهای خاکستریش نامرتب و جدا از هم. به قول معروف موهایش شاخ درآورده بودند. دستهایش از دو طرف بدنش آویزان می شدند. دستهای بیرمق و بیجانش. به این فکر می کردم که ما آدمها چقدر وقت صرف می کنیم که بدنمان را خوش هیکل کنیم. به اصطلاح در فرم باشیم. دمبل می زنیم. وزنه بر می داریم. نرمش طاقت فرسای دراز و نشست را انجام می دهیم. اما در نهایت قانون طبیعت آن هیکل متناسب را از بدن ما دور می کند. زیر انگشتانم گوشت شل و بیجان اطراف استخوان‌های موری را احساس می کردم و مطابق آموزش‌های فیزیوتراپیست محکم به پشت او مشت می زدم. واقعیت این است که به جای ضربه زدن به پشت موری دلم می خواست در و دیوار را کتک بزنم. موری با صدایی بریده بریده وقتی به پشتش ضربه می زدم کلمات به صورت ناگهانی و پرشی با ارتعاش از دهانش بیرون می جستند. مانند متهای سوراخ کن گفت میچ؟ آها، چه وقت؟ من به تو نمره ب دادم. موری اعتقاد داشت ذات همه انسانها خوب است، اما به این هم اعتقاد داشت که انسان به چه چیزهایی میتواند تبدیل شود. موری چند ساعت بعد در همان روز به من گفت مردم زمانی که مورد تهدید قرار میگیرند و احساس خطر میکنند پست و تنگ نظر میشوند. این کاری است که فرهنگمان دارد با ما انجام میدهد. اقتصادمان، حتی آنهایی که شغل اقتصادی خوبی دارند هم مورد تهدید قرار دارند، چرا که نگران از دست دادن مشاغلشان هستند. وقتی تهدید میشوی دیگر فقط و فقط حواست به خودت است. پول را برای خودت خدا میکنی. فرهنگ ما همش همین است. موری نفسش را بیرون داد. دلیل این که من به اقتصاد و فرهنگ بهای زیادی نمیدهم دقیقاً همین است. سرم را به نشانه فهم مطلب برای او تکان دادم و دستش را در دستم فشردم. ما دیگر اکثراً دست در دست هم بودیم. این یکی دیگر از تغییرات من بود. تمام کارهایی که پیش از این موجبات شرمساری و آزردگی خاطر من را فراهم می کردند دیگر کارهای عادی و همیشگیم شده بودند. ظرف مخصوص جمع شدن ادرار، لوله باریک متصل به آلت تناسلی موری، ادرار تقریباً سبز رنگ او، همه اینها جلوی چشمانم بودند. ظرف مخصوص ادرار در کنار پای من پایین صندلی موری قرار داشت. چند ماه پیش این چیزها ممکن بود حال مرا به هم بزنند، اما حالا اصلاً ککم هم نمی گزید. از این گذشته رایحه‌ای که پس از هر بار اجابت مزاج موری در اتاق می پیچید، او تشریفات از جایی به جای دیگر رفتن، تشریفات در
دستشویی را پشت سر بستن، تشریفات خوشبو کننده هوا زدن پس از ترک دستشویی را نداشت. آن تخت خوابش بود، آن صندلی‌اش بود و آن هم زندگیش. اگر زندگی من محدود به فضایی خیلی تنگ مانند انگشتانی میشد، شک دارم که می توانستم حال و هوای بهتری به آن بدهم. موری گفت: الان می گویم که منظورم از خلق خرد فرهنگ‌های مخصوص خودمان چیست. من نمی گویم که قوانین جامعه را زیر پا بگذاریم. من برهنه در کوچه و خیابان نمی گردم. چراغ قرمز را رد نمی کنم. مثال زدم. اینها مسائل کوچکی هستند که می توانیم رعایتشان کنیم. اما مسائل بزرگتر را، اینکه چگونه فکر کنیم، ارزش‌گذاری هایمان در زندگی چیست، باید خودت انتخاب کنی. نمی توانی به هر کسی یا به هر جامعه‌ای اجازه بدهی که ارزش‌ها و افکار تو را تعیین کند. وضعیت مرا در نظر بگیر میچ. مسائلی وجود دارد که من باید شرمنده آنها باشم. ناتوانیم از راه رفتن، ناتوانیم از تمیز کردن ما تحت خودم. بعضی روزها میل به گریه داشتن به هنگام بیدار شدن از خواب. از نظر طبیعی و مادرزادی هیچ کدام از این کارها خجالت ندارد. این مشابه همان چیزی است که زنها میگویند به حد کافی لاغر نیستیم و یا مردها به حد کافی پولدار نیستیم. این باورها را فرهنگمان به ما داده. به باورهای فرهنگی اعتقاد نداشته باش. به باورهای فرهنگی اعتقاد نداشته باش. از موری سوال کردم وقتی جوان بوده چرا از آمریکا نقل مکان نکرده؟ به کجا؟ نمیدانم. آمریکای جنوبی، استرالیا، هر جای دیگری که به اندازه آمریکا در آنجا خودخواهی وجود نداشته. موری در حالی که ابروانش را بالا میانداخت، برای او این عکس العمل نزدیکترین کار مشابه بالا انداختن شانه ها بود. ادامه داد: هر جامعه‌ای مشکلات خاص خودش را دارد. فکر می کنم فرار راهش نیست. تو باید آنقدر کار کنی که فرهنگ خودت را خلق کنی. ببین، هیچ فرقی نمی کند که تو کجا زندگی می کنی. بزرگترین نقص ما افراد بشر کوته نظری و تنگ نظری مان هست. ما آن چیزی را که می توانیم باشیم نمی بینیم. باید به ظرفیت‌ها و توانایی‌هایمان نگاه کنیم. باید آغوش خود را به روی تمام آن چیزهایی که می توانیم باشیم کاملاً باز کنیم. خودمان را بسط بدهیم. اما اگر تو در محاصره افرادی قرار بگیری که دائما میگویند من مال خودم را همین الان میخواهم، با وضعیت غیر منتظره‌ای روبرو خواهی شد. اقلیتی که همه چیز دارند و سپاهی که فقرا را از تهاجم و قانون شکنی و دزدیدن اموال دسته اقلیت باز می‌دارند. موری از بالای شانه‌های من از میان پنجره به دوردست‌ها خیره شد. می توانستی هر چند وقت یک بار صدای کامیونی در حال عبور را بشنوی و یا صدای باد را که با تازیانه اش شلاق می زد. موری لحظه‌ای به خانه همسایه ها خیره ماند. سپس ادامه حرفهایش را از سر گرفت. میچ، مشکل اینجاست که ما باور نداریم همه ما کاملا شبیه به یکدیگر هستیم. سیاه و سفید، کاتولیک و پروتستان، زن و مرد. اگر ما یکدیگر را شبیه به هم ببینیم، شاید برای پیوستن به خانواده بزرگ بشری در این دنیا مشتاق‌تر شویم و شاید همان گونه که از خودمان محافظت می‌کنیم از آن هم مواظبت کنیم. حرفم را باور کن. وقتی داری می‌میری متوجه می‌شوی که این حرف درست است. همه ما آغازی مشابه، تولد و پایانی مشابه، مرگ داریم. پس چطور می‌توانیم متفاوت باشیم؟ روی خانواده بشری سرمایه‌گذاری معنوی کن، روی مردم.
جامعه کوچکی تشکیل بده از آنهایی که دوستشان داری و آنها هم تو را دوست دارند. موری دستم را به نرمی فشرد. من نیز به او پاسخ دادم، اما محکمتر، مثل مسابقه کارناوال که با چکش به میله میزنی و منتظر میمانی که صفحه‌ای از میله بالا بیاید. میدیدم که گرمای بدنم سینه و گردن موری را به ارتعاش در میآورد و بعد هم گونه ها و چشمانش را. موری لبخند زد. اول زندگی که خردسال هستیم، برای حفظ بقای خیش به دیگران احتیاج داریم. درست است؟ پایان زندگی هم وقتی مثل من شدی، برای حفظ بقای خودت به دیگران احتیاج داری. درست است؟ و باقی حرفش را زمزمه‌وار و زیر لبی ادامه داد. و حالا یک راز، بین این دو مرحله هم به دیگران احتیاج داریم. بعد از ظهر آن روز من و کنی به اتاق خواب رفتیم تا از رأی نهایی دادگاه اوجی سیمپسون آگاه شویم. صحنه هیجان انگیز و دلهره آوری بود. همه رئیس رؤسای دادگاه داشتند به اعضای هیئت منصفه نگاه می‌کردند. سیمپسون با کت و شلواری آبی رنگ در محاصره ارتش کوچک وکلایش قرار گرفته بود. دادستانها از او می‌خواستند که با رعایت فاصله پشت سر هیئت وکلا بایستد. فقط چند قدم. بالاخره رئیس هیئت منصفه رأی هیئت را خواند. بیگناه. کنی فریادی کشید و گفت: اوه خدای من! دیدم که سیمپسون وکلایش را در آغوش گرفت. تفسیرهای این رأی را گوش کردیم. سعی داشتند توضیح بدهند که منظور از این کار چه بوده است. سیاه‌پوست‌هایی را دیدیم که در خیابان‌های اطراف دادگاه جشن گرفته بودند و سفیدپوست‌هایی که مات و مبهوت در رستوران‌ها نشسته بودند. رأی دادگاه به مثابه نظری نهایی و بسیار مهم با بهبه و چهچه زیاد کلی سر و صدا کرده بود، اگرچه همه روزه کلی قتل اتفاق می افتاد. کنی از اتاق خواب خارج شد و به سالن رفت. به حد کافی دیده بود. صدای بسته شدن در اتاق مطالعه موری را شنیدم. به تلویزیون خیره شدم. با خودم گفتم: الان همه دنیا دارند این صحنه را نگاه می کنند. چند لحظه بعد سر و صدای بلند کردن موری از روی صندلیاش را شنیدم و لبخند زدم. در حالی که محکمه قرن رأی تکان دهنده خود را صادر می کرد، استاد قدیمی من روی صندلی لگن‌دار خیش نشسته بود. سال 1979 بازی بسکتبال در باشگاه براندیز. بچه‌های تیم خوب کار می‌کنند. دانشجوها نیز مشغول خواندن سرودند. ما شماره 1 هستیم. ما شماره 1 هستیم. موری در همان نزدیکی‌ها نشسته است. از شادی و قیل و قال دانشجوها حیرت می‌کند. ناگهان در میان سرودخوانی دانشجوها ما شماره 1 هستیم از جای خود بلند می شود و فریاد می زند: مگر شماره 2 شدن چه اشکالی دارد؟ دانشجوها او را نگاه می کنند. سرود قطع می شود. موری سر جای خود می نشیند، لبخند زنان و پیروزمندانه. سمعی بصری قسمت 3. دستاندرکاران برنامه تلویزیونی نایت لاین برای 3 و آخرین بار نزد موری آمدند. 3 دیدار کاملا با دفعات پیشین متفاوت بود. بیشتر شبیه مراسم تودیع بود تا مصاحبه. تد کاپل پیش از آمدن چندین بار تلفن کرده و از موری پرسیده بود که فکر می‌کنی از عهده‌اش بر بیایی؟ موری از این بابت زیاد مطمئن نبود. این روزها اکثر اوقات خسته و بی انرژیم. از فرط سرفه زیاد دارم خفه می شوم. اگر قادر نشدم کلمه یا کلماتی را ادا کنم، تو آنها را به جای من می گویی؟ کاپل این اطمینان را به موری داد. گزارشگر همیشه بی تفاوت.
همیشه بی احساس و غیر قابل تکان دادن، همچون لنگر کشتی برنامه نایت لاین سپس افزود: موری، اگر دلت نمی‌خواهد این مصاحبه را انجام بدهی اشکالی ندارد. به هر حال من برای خداحافظی نزد تو خواهم آمد. مدتی پس از این گفتگوی تلفنی، موری لبخند موذیانه‌ای زد و گفت: دارم سرسختی و مقاومت او را می‌شکنم. و موری این کار را انجام داد. کاپل دیگر به عنوان یک دوست می‌خواست نزد موری مراجعه کند. استاد قدیمی من قادر بود حتی از کارمندهای تلویزیون هم مهر و شفقت را بیرون بکشد. آخرین مصاحبه عصر روز جمعه فیلم برداری شد. موری همان لباسهای دیروزش را به تن داشت. او لباسهایش را یک روز در میان عوض می کرد و آن روز تعویض لباس نبود. بنابراین چه نیازی به شکستن عادت بود؟ برعکس دو مصاحبه پیشین، مصاحبه آخر در اتاق مطالعه موری انجام شد. در اتاقی که موری اسیر صندلی‌اش شده بود. کاپل به محض دیدن استاد قدیمی من او را بوسید. او مجبور بود برای اینکه تصویرش در کادر دوربین بیفتد کنار کتابخانه مچاله شود. پیش از آغاز مصاحبه، کاپل در مورد پیشرفت بیماری سوال کرد: اوضاع تا چه حد وخیم است موری؟ موری با ناتوانی دست خود را بالا آورد، فقط اندکی بالاتر از سطح شکمش. این بیشترین مسافتی بود که او قادر بود طی کند. کاپل پاسخ سوالش را گرفت. دوربین‌ها شروع کردند به ضبط برنامه، سومین و آخرین مصاحبه. کاپل سوال کرد: آیا حالا که موری به مرگ نزدیکتر شده، ترسش هم بیشتر شده؟ پاسخ موری منفی بود. او حقیقت را گفت. در واقع ترسش کمتر هم شده بود. موری دنباله حرفش را چنین ادامه داد که کم کم دارد خودش را از جهان خارج دور می کند. دیگر روزنامه به کسی نمی داد تا برایش بخواند. دیگر به نامه ها توجهی نمی کرد و در عوض بیشتر موسیقی گوش می داد و از میان پنجره تغییر رنگ برگ های درختان را نظاره می کرد. افراد دیگری نیز به بیماری ALS مبتلا شده و درد کشیده بودند. موری از این موضوع آگاه بود. بعضی از آنها خیلی هم معروف بودند، مانند استفان هاکینگ، فیزیکدان نخبه و نویسنده کتاب تاریخچه زمان. او در حالی که سوراخی در گلویش داشت به زندگیش ادامه داد. با کمک دستگاه کامپیوتری تقویت کننده صدا حرف میزد. با کمک دریافت کننده حسی دقیقی که هر حرکتی را دریافت و ثبت می کند، از طریق پلک زدن کتاب نوشت. هرچند که تحسین برانگیز است، اما طریقی نبود که موری می‌خواست زندگی کند. او به کاپل گفت که می‌داند زمان خداحافظی چه وقت فرا می‌رسد. تد، زندگی کردن از نظر من یعنی این که پاسخگوی مردم باشم. احساسات و هیجاناتم را نشان بدهم، با آنها صحبت کنم، همراه با آنها احساس کنم. موری بازدمش را خارج کرد. زمانی که این طور چیزها وجود نداشته باشند، موری هم وجود ندارد. آنها مثل دو نفر دوست با هم دیگر صحبت کردند. کاپل در مورد آزمون قدیمی ماتحت‌شویی از موری سوال کرد. سوالی که در دو مصاحبه پیشین نیز مطرح شده بود. او امیدوار بود موری مزاح کند و پاسخ طنزآمیز بدهد. اما موری خسته تر از این حرف ها بود. به زور می توانست لبخند بزند. موری سرش را تکان داد. این روزها که روی صندلی لگندار می نشینم، دیگر قادر نیستم خودم را صاف نگه دارم. مدام کج می شوم. بنابراین بقیه باید من را نگه دارند. وقتی کارم تمام می شود، بقیه باید ما تحتم را بشویند. آزمون قدیمی به این جاها رسیده. موری به کاپل گفت که می‌خواهد با آرامش این دنیا را ترک کند. سپس آخرین جمله قصارش را با او سهیم شد. نه خیلی زود برو، نه خیلی چنگ بزن.
کاپل با ناراحتی سرش را به نشانه فهم مطلب تکان داد. از اجرای اولین مصاحبه تلویزیونی نایت لاین تا آن لحظه فقط 6 ماه گذشته بود، اما کاملا محسوس بود که در این مدت کوتاه موری شوارتز تا چه حد متلاشی شده بود. پیش از اجرای آخرین مصاحبه تلویزیونی ملی او از دست رفته بود، پیش از تکمیل آن سریال کوتاه، سریال مرگ. اگرچه هرچه بیشتر جسمش رو به متلاشی می رفت، روحش نورانی تر می شد. در دقایق پایانی مصاحبه دوربین ها فقط موری را در کادر قرار دادند. از نزدیک. کاپل در کادر نبود، فقط صدایش شنیده می شد. گزارشگر برنامه نایت لاین از موری سوال کرد که آیا استاد قدیمی من برای میلیون ها نفر آدمی که با آنها در ارتباط بوده حرفی برای گفتن دارد. اگرچه کاپل منظورش را به این طریق بیان نکرد، اما برای من اجتناب ناپذیر بود که به این موضوع فکر نکنم. موری محکوم به مرگی که از او می‌خواهند آخرین حرفهایش را بزند. موری زیر لب گفت: مهر و شفقت بورزید. در قبال همدیگر احساس مسئولیت داشته باشید. اگر ما فقط همین درس‌ها را یاد می‌گرفتیم، سیاره خاکی به جایگاه بهتری تبدیل می‌شد. سپس نفسی کشید و مانترای خود را به دنباله حرفهایش اضافه کرد. یا به یکدیگر عشق بورزید یا بمیرید. مانترا مطابق فرهنگ هندویسم تکرار حروفی مشخص یا ذکر مشخص برای تمرکز و مدیتیشنه. مصاحبه پایان یافت. بنا به دلایلی فیلمبردار دوربین‌ها را خاموش و صحنه آخر را روی نوار ضبط کرد. کاپل گفت: کارت عالی بود. موری بیرمق لبخند کمرنگی زد و زیر لب گفت: هر چرا که داشتم به تو دادم. تو همیشه این کار را انجام میدی موری. تد، این بیماری به روحم ناخنک زد، اما تصاحبش نکرد. جسمم را تصاحب کرد، اما روحم را تصاحب نخواهد کرد. چیزی نمانده بود که اشک‌های تد کاپل سرازیر شوند. کارت را خوب انجام دادی. تو اینطوری فکر می‌کنی تد؟ موری چشمهایش را به سقف دوخت. حالا دارم با خدا آن بالاها معامله می‌کنم. دارم ازش سوال می‌کنم که آیا من جزو یکی از فرشته ها می‌شوم؟ این اولین باری بود که موری قبول کرده بود با خداوند گفتگو کند. دوازدهمین سه‌شنبه. موضوع مورد بحث: بخشش. پیش از مرگ خودت را ببخش، سپس دیگران را هم. جلسه 12 چند روز پس از مصاحبه تلویزیونی نایت لاین برگزار شد. آن روز آسمان گرفته و بارانی بود. موری زیر پتو فرو رفته بود. در انتهایی ترین نقطه صندلی او نشستم و پاهای برهنه بی‌حس و در هم مچاله شده او را در میان دستانم گرفتم. ناخن‌های پاهای موری زرد رنگ شده بودند. مقداری از محلول درون شیشه کوچک لوسیون را کف دستانم ریختم و شروع کردم به ماساژ دادن قوزک پاهای موری. ماساژ دادن یکی دیگر از آن دسته اعمالی بود که من ماه‌ها شاهد انجام آن توسط پرستارهای موری بودم. همه تلاشم این بود که هر کاری از دستم برمی آید در حق موری انجام دهم. از این رو داوطلب شدم که عمل ماساژ را خودم برای او انجام دهم. بیماری همه چیز را از موری گرفته بود، حتی توان انجام کوچکترین حرکتی در انگشتان پایش را. اما هنوز درد را احساس می کرد و عمل ماساژ درد او را تسکین می داد. بگذاریم که موری به شدت عاشق آغوش و لمس بود. در آن زمان من هر کاری که موجبات شادی موری را فراهم می کرد انجام می دادم.
موری به مبحث بخشش برگشت و گفت میچ، دلیلی ندارد انتقام یا تعصب را ادامه بدهیم. این چیزها. موری آهی کشید. من به خاطر این چیزها کلی در زندگیم افسوس خوردم. غرور، خودبینی. چرا ما کارهایی که انجام میدهیم را انجام میدهیم؟ سؤال من در رابطه با اهمیت بخشش بود. من فیلم‌هایی از این دست دیده بودم که پدر خانواده در بستر مرگ پسر مطرودش را به بالین خود فرا می‌خواند تا پیش از مرگ به آرامش برسد. اما نمی‌دانستم که آیا در درون موری نیز شبه چنین مسائلی وجود دارد یا خیر. اطلاع نداشتم که موری نیاز مبرمی برای ادای جمله من متاسفم پیش از مرگ دارد یا نه. حرکت سر او حاکی از تایید مطالب فوق بود. موری سر خود را به طرف مجسمه‌ای که روی قفسه‌ای در مقابل دیوار انتهایی دفتر کارش قرار داشت برگرداند. آن مجسمه را دیده ای؟ من به هیچ وجه متوجه آن نشده بودم. آن مجسمه نیمتنه برنزی مردی 40 ساله بود، دارای کراوات و دستمویی افشان روی پیشانیش. موری گفت آن نیمتنه من است. یکی از دوستانم آن را ساخت. در حدود 30 سال پیش. اسم او نورمن بود. ما رفیق گرمابه و گلستان بودیم. اوقات زیادی با هم بودیم. شنا می رفتیم. تا نیویورک رانندگی می کردیم. نورمن طبقه بالای خانه‌اش در کمبریج را به من داد و خودش در زیر زمین آن نیمتنه را تراشید. هفته‌ها وقت صرف کرد. واقعاً که می‌خواست حرف نداشته باشد. صورت مجسمه را با دقت از نظر گذراندم. مشاهده موری سه‌بعدی تا آن اندازه سالم و جوان که از آن بالا ما را به هنگام صحبت نگاه می‌کرد خیلی حیرت انگیز بود. نگاه موری حتی در آن مجسمه برنزی هم پر رمز و راز بود و من به این موضوع می اندیشیدم که دوست موری مختصر روحی هم در مجسمه دمیده است. موری گفت و حالا قسمت غم‌انگیز داستان. نورمن به اتفاق همسرش به شیکاگو نقل مکان کرد. کمی بعد همسرم شارلوت ناچار شد عمل جراحی زیبایی مهمی را انجام بدهد. نورمن و همسرش دیگر هرگز با ما ارتباطی برقرار نکردند. من می دانستم که آنها از عمل جراحی شارلوت خبر داشتند. شارلوت و من خیلی ناراحت شدیم، زیرا آنها برای دیدن تغییرات شارلوت پس از عمل جراحی هرگز با ما تماسی نگرفتند. بنابراین ما ارتباطمان را قطع کردیم. پس از گذشت سالها من چندین بار نورمن را دیدم. او همواره اصرار داشت دوباره دوستیمان را از سر بگیریم، اما من نپذیرفتم. نورمن دلیل انجام آن کارش را برای من بیان کرد، اما توجیه او مرا راضی نمی کرد. من مغرور بودم، به او بی‌اعتنایی کردم. موری با لکنت ادامه داد: میچ، چند سال پیش او در اثر سرطان از این دنیا رفت. من خیلی غمگین شدم. هرگز نتوانستم او را ببینم. هرگز نتوانستم او را ببخشم و این اکنون مرا خیلی آزار می دهد. او دوباره گریه کرد. گریه‌ای آرام و نرم و از آن جایی که سرش به سمت عقب متمایل شده بود اشک‌هایش غل می‌خوردند و پیش از آن که به لب‌هایش برسند روی گونه‌هایش می‌غلطیدند. من گفتم متاسفم. او به آرامی گفت این حرف را نزن. اینها اشک حال خوبی است. من همچنان محلول را روی انگشتان عاری از حیات موری می‌کشیدم. او دقایقی چند به تنهایی با خاطراتش گریست و بالاخره زیر لب گفت نیاز ما تنها این نیست که دیگران را ببخشیم. میچ، لازم است خودمان را هم ببخشیم. خودمان را؟ بله، برای همه چیزهایی که انجام ندادیم. به خاطر همه چیزهایی که میبایست انجام میدادیم.
تو نباید حسرت گذشته را بخوری، حسرت چیزهایی که میبایست اتفاق میافتاده. وقتی به جایی برسی که من قرار دارم، آن کار هیچ کمکی به تو نمی کند. آرزوی همیشگی من این بود که در زمینه شغلیم فعالتر باشم. کتاب‌های بیشتری بنویسم و به این خاطر همیشه توی سر خودم می‌زدم. اکنون متوجه اشتباه آن عملم شدم. صلح و آرامش برقرار کن. لازم است که با خود و اطرافیانت در آرامش به سر ببری. من بالای سر او خم شدم و با دستمالی آرام اشکهایش را پاک کردم. موری چندین بار چشمانش را باز و بسته کرد. صدای تنفس او مانند خروپفی آرام به گوش می رسید. خودت را ببخش، دیگران را ببخش، به تعویق نینداز. همه این فرصتی را که من پیدا کردم پیدا نمی کنند. همه تا این حد خوششانس نیستند. دستمال را به درون سطل آشغال انداختم و دوباره به سراغ پاهای موری برگشتم. خوششانس؟ انگشت شستم را روی گوشت سفت و سخت موری فشار دادم و او حتی آن را احساس هم نکرد. کشش دو قطب متضاد. میچ، آن را به یاد داری؟ کشیده شدن اشیا در جهات متفاوت. به یاد دارم. من به دلیل برخورداری از مدت زمانی که هر لحظه بر من تنگتر می شود ماتم گرفتم، اما فرصتی را که در راستای ساماندهی به مسائلم به من رو کرده ستایش می کنم. لحظاتی را با آرامش سپری کردیم. باران با سر و صدای زیادی به شیشه پنجره می خورد. گیاه گرمسیری هیبیسکوس استاد در پشت سر او هنوز سر پا بود، کوچک اما محکم. موری به آهستگی گفت: میچ. آها، به گوشم. من انگشتان پای او را میان انگشتان دستم چرخاندم، انگشتان از کار افتاده او را. به من نگاه کن. به سرعت سرم را بالا آوردم. متوجه نگاه عمیق و پر احساس موری به خود شدم. من نمیدانم که تو چرا نزد من برگشتی، اما میخواهم این را بگویم که او مکث کرد. بار دیگر به لکنت افتاد. اگر من پسر دیگری داشتم، دلم میخواست که او مثل تو باشد. نگاهم را از او برگرفتم و گوشت بیجان پاهایش را میان انگشتانم به شدت فشردم. لحظه‌ای ترس تمام وجودم را در بر گرفت. گویی پذیرش این جملات موری به نحوی خیانت در حق پدر اصلی خودم به شمار می آمد. اما هنگامی که دوباره سرم را بالا آوردم، موری را دیدم که در میان سیل اشک‌ها لبخندی به لب داشت. بنابراین متوجه شدم که در آن لحظات خیانت نمی توانست هیچ گونه وجود خارجی داشته باشد. همه هراس من از برزبان آوردن واژه خدا حافظ بود. من محل دفنم را انتخاب کردم. کجاست؟ از اینجا زیاد دور نیست. روی تپه‌ای پوشیده از درخت و مشرف به دریاچه. مکانی بسیار ساکت و آرام و مناسب جهت تفکر. قصد داری در آنجا فکر کنی؟ قصد دارم در آنجا بمیرم. او آرام میخندد. من هم آرام میخندم. به دیدارم میایی؟ دیدار؟ بله، فقط بیا و حرف بزن. روزهای سه‌شنبه بیار. تو همیشه سه‌شنبه ها آمده ای. ما سه‌شنبه‌ای ها هستیم. حق با توست، سه‌شنبه‌ای ها. پس برای گفتگو می آیی؟ روند ضعف جسمانی او سرعت سرسام‌آوری پیدا کرده است. او می گوید: به من نگاه کن. نگاه می کنم. سر خاک من می آیی؟ برای مطرح کردن مسائلت با من. مسائلم؟ بله.
آن وقت تو جوابهایم را می دهی؟ هر چه در چنته دارم برایت رو خواهم کرد. مگر همیشه اینطور نبودم؟ مدفن او را در ذهن خود تصور می کنم. بالای تپه‌ای مشرف به دریاچه. او را درون قطع زمین کوچکی به عمق 9 پا قرار می دهند. او را با خاک می پوشانند و سنگ قبری هم روی خاک ها می گذارند. یعنی تا چند هفته دیگر؟ یعنی تا چند روز دیگر؟ خودم را می بینم که با دستانی در میان زانوها روی آن تپه نشسته و به فضا خیره شدم. می گویم با این 3 شنبه ها متفاوت خواهد بود. من قادر به شنیدن حرفهای تو نخواهم بود. حرف بزن میچ. موری چشمانش را روی هم می گذارد و لبخند می زند. هر آنچه را که می خواهی بگو. پس از مرگ من تو حرف می زنی و من گوش فرا خواهم داد. 13مین سه‌شنبه. موضوع مورد بحث: روز آرمانی. موری دلش می‌خواست جسدش پس از مرگ سوزانده شود. این موضوع را با شارلوت در میان گذاشته بود و آنها به این نتیجه رسیده بودند که این بهترین تصمیم است. آنها برای انجام تشریفات کفن و دفن اکسلراد، دوست بسیار بسیار قدیمی موری از دانشگاه براندیز را انتخاب کردند. اکسلراد خاخامی یهودی بود. او نزد موری آمد و موری نقشه‌های خود را در رابطه با سوزانده شدن جسدش برای او تشریح کرد. و بله، دقت کن که زیادی کبابم نکنند. خاخام مات و مبهوت سر جای خود میخکوب شده بود. اما موری این توانایی را داشت که حتی در آن لحظات نیز در مورد کالبدش شوخی کند. او هرچه به انتها نزدیکتر میشد کالبد خود را بیش از پیش همچون پوسته‌ای کم ارزش مینگریست، همچون ظرفی محتوی جان. در هر حال بدن او در حال متلاشی شدن بود و رفته رفته به مشتی گوشت و پوست و استخوان به درد نخور تغییر شکل میداد و اتفاقاً همین امر عزیمت جسم موری را آسانتر کرده بود. وقتی نشستم موری گفت: ما از مرگ خیلی میترسیم. میکروفون را روی یقه لباس موری تنظیم کردم، اما باز هم افتاد. موری سرفه کرد. او دیگر تمام مدت سرفه میکرد. اخیراً کتابی خواندم که در آن نوشته شده بود به محض این که یه نفر در بیمارستان میمیرد، بیمارستانی ها روی سرش ملحفه میکشند و جسد او را داخل دالانهای سرسره‌ای شکل به طرف پایین هل میدهند. آنها قادر نیستند صبر کنند که جسد از معرض دیدشان محو شود. مردم طوری رفتار میکنند که گویی مرگ مرضی مصری است. من درگیر تنظیم میکروفون بودم. موری نگاهی به دستم انداخت. مرگ مرض مصری نیست. تو میدانی مرگ پدیده‌ای کاملا طبیعی است، درست به اندازه زندگی. مرگ بخشی از توافق پیشین ماست. موری دوباره سرفه کرد. کمی عقب رفتم و منتظر شدم. همیشه آماده باش جهت اتفاقی مهم. او در هفته‌های آخر زندگی خود شب‌های بسیار بسیار بدی را گذراند. شب‌هایی وحشت برانگیز. هر دفعه که موفق می‌شد بخوابد فقط چند ساعتی طول می‌کشید، زیرا حملات وحشیانه سرفه‌های لاینقطع خواب را بر او حرام می‌کردند. پرستارها وارد اتاق می‌شدند و به پشت بدن او ضرباتی وارد می‌آوردند تا زهر بیماری را رقیق کنند و به سمت بالا بکشند. حتی اگر آنها موفق می‌شدند تنفس طبیعی را دوباره به موری برگردانند، منظور از طبیعی یعنی با کمک ماسک اکسیژن، آنقدر از شدت حمله ها ناتوان و بیرمق می‌شد که تمام روز بعد خسته و بیحال بر سر جای خود باقی می‌ماند. دیگر لوله اکسیژن به بینی موری وصل بود.
من از این حالت متنفر بودم. برای من عجز و درماندگی را تداعی می کرد. دلم می خواست لوله را از بینی او بیرون بکشم. موری با نرمی و ملایمت گفت: دیشب؟ بله، دیشب. حمله شدیدی داشتم. ساعتها طول کشید. واقعا مطمئن نبودم که بتوانم از عهده‌اش برایم. نه می توانستم نفس بکشم، نه سرفه هایم تمام می شدند و لحظه‌ای سرم گیج رفت. پس از آن آرامشی حقیقی و ناب را احساس کردم آماده رفتنم. موری قدری بیشتر چشمهایش را از هم گشود. میچ، باور نکردنی ترین احساسی بود که تا آن لحظه تجربه کرده بودم. حس پذیرش آنچه که دارد اتفاق می‌افتد، بودن در صلح و آرامش. داشتم به رویایی که هفته پیش دیده بودم فکر می‌کردم. در حال گذشتن از پلی بودم. به مکانی ناشناخته می‌رفتم. آماده بودم که از روی پل بگذرم و به هر جایی که پل مرا هدایت می‌کند بروم. اما نرفتی. موری لحظه‌ای صبر کرد. سپس سرش را کمی تکان داد. نه، نرفتم. اما احساس کردم که می توانستم بروم. می فهمی؟ این چیزی است که همه ما در انتظار آن هستیم. کسب آرامشی حقیقی و ناب در رابطه با پدیده مرگ. اگر ما از این امر مطمئن باشیم که در نهایت قادر خواهیم شد با صلح و آرامش با پدیده مرگ کنار بیاییم، آن وقت است که بالاخره از عهده این کار حقیقتاً دشوار نیز برخواهیم آمد. کدام کار؟ به آرامش و صلح رسیدن با پدیده زندگی. موری از من خواهش کرد گیاه کوچک گرمسیریش را که روی لبه پایینی پنجره اتاق قرار داشت کمی نزدیکتر بیاورم. دستهایم را دور گلدان حلقه کردم و آن را جلوی چشمان موری نگه داشتم. موری لبخند زد و بعد ادامه داد: مرگ پدیده‌ای طبیعی است. هیولایی که ما آدم‌ها از مرگ می‌سازیم همه‌اش به خاطر این است که خودمان را به صورت عضوی از چرخه طبیعت نگاه نمی‌کنیم. فکر می‌کنیم چون انسان هستیم پدیده‌ای فراطبیعی هستیم. موری به گلش لبخند زد. اما ما فراطبیعی نیستیم. هر عنصری که متولد شود می‌میرد. موری به من نگاه کرد. این موضوع را قبول داری میچ؟ بله. سپس زیر لب زمزمه کرد: بسیار خوب. حالا این طرز تفکر برای ما هدیه‌ای به ارمغان می آورد و دستاورد دارد. اینجاست که ما متوجه می شویم تا چه حد با این گیاهان و حیوانات شگفت‌انگیز متفاوت هستیم. به همان میزان که قادر باشیم عشق بورزیم، به همان میزان که قادر باشیم احساسات عاشقانه زندگیمان را به خاطر بیاوریم، به همان اندازه هم قادر خواهیم بود بدون این که حقیقتاً بمیریم. ذره ذره عشقی که تو آفریده‌ای همانطور سر جای خود قرار دارد و همچنین برگ خاطراتی که رقم زده‌ای. تو تا ابد در درون قلب تمام آدم‌هایی جا داری که در زمان زنده بودنت لمسشان کرده‌ای، بهشان توجه کرده‌ای. صدای موری خشدار شد. این امر نشان دهنده آن بود که او به مدتی استراحت احتیاج دارد. گیاه را روی لبه پایینی پنجره گذاشتم و آماده شدم که ضبط صوت را خاموش کنم. آخرین جمله‌ای که پیش از خاموش کردن ضبط از دهان موری خارج شد این بود: مرگ به زندگی خاتمه می‌دهد، نه به رابطه. پیشرفتی در درمان بیماری ALS حاصل شده بود. دارویی آزمایشگاهی تجربی که فقط می‌توانست زمان را به تعویق بیندازد. درمان اساسی نبود، فقط زمان مرگ را به تأخیر می‌انداخت. شاید فقط قادر بود
چند ماهی از تلاش بدن جلوگیری کند. موری خبر را شنیده بود، اما بیماری او خیلی پیشرفت کرده بود. از این گذشته آن داروها تا ماه‌ها قابل دسترس نبود. موری فکر دارو را از سر خود بیرون کرده بود. او گفت: برای من نه. موری در تمام مدت بیماریش به هیچ وجه کوچکترین امیدی به شفا نداشت. او فوق‌العاده واقع‌بین بود. باری از او سؤال کردم اگر کسی وجود داشت که با تکان دادن عصای سحرآمیزش موری را شفا بدهد، آیا او در لحظه همان آدم سابق میشد؟ او سرش را تکان داد و گفت: به هیچ وجه من نمیتوانم به گذشته برگردم. من حالا دیگر خود متفاوتی هستم. متفاوت در انتخاب گرایشات، متفاوت در قدردانی از جسمم، کاری که آنطور که باید و شاید در گذشته انجام نمیدادم. متفاوت در انتخاب واژه‌هایم جهت حل و فصل سوالات بزرگم، سوالات نهایی، سوالاتی که هرگز از ذهن دور نخواهند شد. این موضوعی است که تو درکش می‌کنی. کافی است که یک بار آدم انگشت روی سوالات مهم بگذارد. آن وقت دیگر توانایی چشم پوشی از آنها را نخواهد داشت. و سوالات مهم کدام سوالات هستند؟ از نظر من سوالاتی در مورد عشق، مسئولیت پذیری، معنویت و آگاهی. و اگر من در این لحظه صحیح و سالم بودم، آنها همچنان معماهای من بودند، معماهای کماکان بی جواب. کوشیدم موری را تندرست تصور کنم. کوشیدم او را در حالی ببینم که ملحفه ها را از روی بدنش بر می دارد، از صندلی‌اش پایین می آید و 2 نفری برای پیاده روی در همان نزدیکی ها از خانه خارج می شویم. درست مانند زمانی که در محوطه دانشگاه پیاده روی می کردیم. ناگهان متوجه شدم از زمانی که موری را سالم و سرپا دیده بودم تا آن لحظه 16 سال فاصله بوده. 16 سال. از موری سوال کردم اگر این امکان وجود داشت که تو یک روز کامل دیگر، حتی فقط یک روز، صحیح و سالم باشی، چه کار میکنی؟ 24 ساعت؟ بله، 24 ساعت. خب بگذار ببینم. صبح از خواب بیدار میشوم. نرمش میکنم. یک صبحانه عالی میخورم. نان شیرینی با چای یا قهوه. بعد میروم شنا. بعد از آن هم دوستانم را خبر میکنم که برای صرف یک نهار مفصل به منزلم بیایند. اجازه میدهم که آنها هر دفعه به صورت گروه‌های کم تعداد نزد من بیایند. این طوری میتوانیم در مورد خانواده‌هایشان و در مورد دغدغه‌هایشان با هم دیگر حرف بزنیم. در مورد اینکه چقدر برای یکدیگر مهم هستیم. و بعد پیاده روی می کنم. در باغی که چندتایی درخت دارد. رنگ برگ‌های درختان را نگاه می کنم. پرنده ها را نگاه می کنم. طبیعت را نگاه می کنم. طبیعتی که خیلی وقت است نگاهش نکردم. به هنگام غروب نیز همه با هم می رویم رستوران. بهترین پاستا را سفارش می دهیم. شاید هم با کمی گوشت اردک. من عاشق گوشت اردک هستم. باقی شب را هم می رقصیم. من در سالن رقص با شگفت‌انگیزترین همپایان می رقصم. آنقدر می رقصم که خسته و کوفته بشوم. سپس به خانه برمی گردم و به خوابی شگرف و عمیق فرو می روم. همش همین؟ بله، همش همین. چقدر ساده و بی تکلف. چقدر معمولی. حقیقتاً کمی مایوس شده بودم. پیش خودم فکر کرده بودم که روزش را با سفر به ایتالیا، صرف نهار با رئیس جمهور، شلوغ بازی در کنار دریا و یا امتحان هر پدیده غریبه و ناآشنا پر می کند. پس از آن همه مدت
پس از چندین ماه دراز کشیدن، ناتوان از حرکت دادن پا یا انگشت، چگونه چنین روزی با آن سوژه های معمولی می توانست روز آرمانی او باشد؟ بعدها متوجه شدم که همه چیز در همین یک نکته خلاصه شده است. آن روز پیش از خداحافظی موری از من سوال کرد که آیا می تواند موضوعی را با من مطرح کند؟ او گفت برادرت. ناگهان بدنم لرزید. نمیدانم موری چگونه متوجه شد که در آن لحظه من داشتم به برادرم فکر می کردم. بارها و بارها به برادرم در اسپانیا تلفن کرده بودم و بالاخره متوجه شده بودم از طریق یکی از دوستانش که با هواپیما مدام به بیمارستانی در آمستردام می رفته و برمی گشته. میچ، من میفهمم نبودن با کسی که عاشقش هستی درد دارد، اما نیاز تو این است که با خواسته های او با آرامش کنار بیایی. شاید او دلش نمیخواهد تو روند زندگیت را متوقف کنی. شاید او نمیتواند بار این مسئولیت را به دوش بکشد. من به تمام آدمهایی که میشناسم میگویم به روند زندگیتان ادامه بدهید، چون من دارم میمیرم زندگیتان را خراب نکنید. من گفتم موری، اما او برادر من است. موری گفت میدانم، اتفاقاً درد همین جاست. پیتر 8 ساله را در ذهنم مجسم کردم، با موهایی طلایی رنگ، فرفری، وز کرده و خیس عرقی که همچون توپی نه چندان تمیز روی سر او قرار گرفتند. کشتی گرفتنمان در حیاط کنار خانه‌مان را دیدم، در حالی که هر دو نفرمان شلوار جین پوشیده بودیم و رطوبت چمنها زانوهایمان را خیس کرده بود. او را آواز خوانان در مقابل آینه دیدم، در حالی که برسی را به عنوان میکروفون به دست گرفته بود. هر دو نفرمان را دیدم که در اتاقک زیر شیروانی در گوشه‌ای مچاله شده بودیم تا خودمان را مخفی کنیم. مثل بچه‌ها می‌خواستیم تمایل پدر و مادرمان را برای پیدا کردنمان جهت صرف شام بیازماییم. و بالاخره او را در هیئت انسانی بالغ دیدم که به تدریج لاغرتر و ضعیفتر می شود. صورتش را دیدم که در اثر شیمی درمانی استخوانی تر می شود. از موری سوال کردم چرا پیتر نمی خواهد مرا ببیند؟ استاد قدیمی من آهی کشید و گفت هیچ قاعده و فرمولی برای روابط وجود ندارد. باید از طریق راه حل‌های عاشقانه به توافق برسید. باید اتاقی مشترک برای هر دو طرف وجود داشته باشد. فضایی مشترک برای خواسته ها و نیازها، برای آنچه که توان انجام آن وجود دارد و آنچه که زندگی می طلبد. در تجارت مردم برای پیروزی و برد توافق می کنند. توافق می کنند به آنچه که می خواهند برسند. شاید تو با این کار خیلی آشنا باشی، اما عشق متفاوت است. عشق یعنی نگران بودن تو در مورد مسئله شخصی دیگر، به کیفیتی که گویی مسئله خود توست. تو اینطور احساسات را در رابطه با برادرت قبلا تجربه کرده ای، اما در حال حاضر از آن بی بهره ای و میخواهی که باز هم آن دوران برگردد. به هیچ وجه دلت نمیخواهد آن دوران از حرکت باز ایستد، اما این گوشه ای از خصلت وجودی آدم هاست. ایستایی، نوزایی، ایستایی، نوزایی. به موری نگاه کردم. من انواع و اقسام مرگ ها را دیده بودم. احساس عجز و درماندگی می کردم. موری گفت بالاخره راهی برای بازگشت نزد برادرت پیدا می کنی. از کجا می دانی موری؟ موری لبخندی زد و گفت تو من را پیدا کردی، مگر نه؟ موری می گوید تازگی ها داستان کوتاه قشنگی شنیدم.
سپس چشمانش را برای لحظه‌ای می‌بندد. من انتظار می‌کشم. بسیار خوب. داستان در مورد موج کوچکی است که به سرعت در اقیانوس حرکت می‌کند. زندگی طولانی، شاد و با شکوهی را پشت سر گذاشته است. او از باد و هوای تازه لذت می‌برد تا اینکه در مقابل چشمانش می‌بیند که امواج دیگر دارند به ساحل می‌خورند و ناپدید می‌شوند. موج کوچک با خود می‌گوید خدای من، این وحشتناک است. ببین چه بلایی قرار است سر من بیاید. در این اثنا موج دیگری سر می‌رسد. موج اول را با دقت نگاه کرده نگرانیش را حس می‌کند. از او می‌پرسد چرا اینقدر غمگین هستی؟ موج اول می‌گوید تو نمی‌فهمی. همه ما داریم ناپدید می‌شویم. همه ما موج‌ها داریم هیچ می‌شویم. این وحشتناک نیست؟ موج دوم پاسخ می‌دهد نه، تو نمی‌فهمی. تو که موج نیستی، قطره‌ای از اقیانوس هستی. لبخند می‌زنم. موری دوباره چشمانش را روی هم می‌گذارد. او ادامه می‌دهد قطره‌ای از اقیانوس. قطره‌ای از اقیانوس. تنفس او را می‌نگرم. دم بازدم، دم بازدم. 14 سه‌شنبه. خدا نگهدار. آن روز هوا سرد و نمناک بود. از پله‌های منزل موری بالا رفتم. تمام اشیا را با دقت هرچه تمامتر از نظر گذراندم. جزئیاتی که هرگز در عرض آن همه مدت متوجهشان نشده بودم. پله‌های بریده‌ای که در مسیر سربالایی قرار داشتند. نمای روکار سنگ خانه. بوته‌های همیشه سبز و بوته‌های کوتاه قد. به آرامی گام برمی داشتم و وقت کشی می کردم. برگ‌های خیس و بیجان روی زمین زیر فشار گام‌های من مسطح و له و لورده می شدند. روز قبل شارلوت تماس گرفته بود تا من را از حال بد موری باخبر کند. به این طریق او می‌خواست اعلام کند که واپسین روزها فرا رسیدند. موری تمام قرار ملاقات‌هایش را لغو کرده بود. او دیگر اکثر اوقات می‌خوابید، کاری که چندان علاقه‌ای به انجام آن نداشت. خواب برای موری در اولویت نبود، به خصوص وقتی که مخاطبی برای حرف زدن وجود می‌داشت. شارلوت گفت موری دلش می‌خواهد تو را ببیند. اما میچ؟ بله، او خیلی بیجان است. پله‌های ایوان مقابل خانه، شیشه در ورودی، مجذوب این طور چیزها شده بودم. با نگاهی آرام و دقیق همه جا را از نظر گذراندم. گویی اولین بار بود که آن چیزها را می دیدم. ناگهان متوجه دستگاه ضبط صوتم شدم و وزن آن را احساس کردم. ضبطی که داخل کیف روی شانه‌ام قرار داشت. در کیفم را باز کردم تا مطمئن شوم چند تایی نوار همراه خود آوردم. نمیدانم چرا همیشه نوار همراه خود داشتم. کنی زنگ در را جواب داد. علاوه بر نگاه هموار آرام و مطمئن او، بارقه‌ای از نگرانی نیز در چشمانش می درخشید. به آرامی سلام داد. از او سوال کردم موری چطور است؟ کنی فقط لب پایینش را حرکت داد و گفت زیاد خوب نیست. دلم نمی‌خواهد در این مورد فکر کنم. او مردی مهربان و دوست داشتنی است. میدانی که؟ میدانستم. این باعث تأسف است. غم انگیز است. شارلوت از پله‌های سالن پایین آمد و مرا در آغوش گرفت. او گفت که موری هنوز خواب است، با وجود این که ساعت 10 صبح بود. من و شارلوت وارد آشپزخانه شدیم. به او کمک کردم که صاف بایستد. شیشه های قرص را دیدم که روی میز آشپزخانه پشت سر هم صف کشیده بودند.
ارتشی کوچک از سربازان قهوه‌ای پوش پلاستیکی با کلاهک‌های سفید. استاد قدیمی من دیگر برای تسهیل تنفس خود مورفین مصرف می‌کرد. غذاهایی را که همراه خودم آورده بودم داخل یخچال جا دادم. سوپ، کیک سبزیجات، سالاد تن ماهی. از شارلوت به خاطر این کارم عذرخواهی کردم. ما هر دو می‌دانستیم. موری ماه‌ها بود که قادر نبود چنین غذاهایی را بجود. اما انجام این کار گویی برایم رسم شده بود. رسمی کوچک. گاهی اوقات وقتی داری کسی را از دست می‌دهی به هر سنتی که بلدی چنگ می‌زنی. در اتاق نشیمن به انتظار نشستم. اتاقی که موری و تد کاپل اولین مصاحبهشان را در آنجا برگزار کرده بودند. روزنامه‌ای را که روی میز قرار داشت برداشتم و شروع کردم به خواندن آن. 2 کودک اهل مینسوتا به هنگام بازی با تفنگ پدرشان به طرف یکدیگر شلیک کرده بودند. کشف کودکی مدفون شده درون سطل آشغالی در دار واقع در باریک راه‌های میان ساختمان‌های شهر لس آنجلس. روزنامه را سر جای خود قرار دادم و به شومینه خالی خیره شدم. با کفشم آهسته روی کف چوبی اتاق ضربه می زدم. چوب محکم و با دوام درختان برگریز جنگلی. بالاخره صدای باز و بسته شدن دری به گوشم رسید. سپس شارلوت به من نزدیک شد. شارلوت با مهربانی به من گفت: بسیار خوب، او برای دیدن تو آماده است. از جای خود برخاستم و راهی مکان دیر آشنایمان شدم. در مقابل خود زن غریبه ای را دیدم که در انتهای سالن روی صندلی تاشویی نشسته بود. او پاهای خود را روی یکدیگر انداخته و مشغول خواندن کتابی بود. جزء دسته پرستارانی بود که در بیمارستان‌های مخصوص بیماران علاج ناپذیر خدمت می‌کنند. بخشی از مراقبت‌های ویژه 24 ساعته. موری در اتاق کارش نبود. گیج شده بودم. مردد و دودل به طرف اتاق خواب برگشتم و موری را دیدم که روی تخت خواب دراز کشیده بود. رویش ملحفه انداخته بودند. فقط یک بار دیگر موری را در آن حالت مشاهده کرده بودم. زمانی که او را ماساژ می دادند. انعکاس جمله قصارش. زمانی که در تخت خواب هستی، مرده‌ای بیش نیستی، در گوشم می پیچید. در حالی که زورکی لبخند می زدم وارد اتاق خواب شدم. لباس خواب زرد رنگی به تن داشت. فقط پیراهن لباس خواب و از قسمت سینه به پایین بدنش با پتو پوشیده شده بود. گوشت تن او به میزان زیادی آب رفته و جمع شده بود. طوری که در نظر اول تصور کردم چیزی گم شده و سر جای خود قرار ندارد. به اندازه یک بچه کوچولو شده بود. دهان موری باز بود. پوست سفید و رنگ پریده‌اش کاملاً به استخوان گونه‌اش چسبیده بود. وقتی چشمانش به طرف من چرخیدند، سعی کرد صحبت کند. اما آنچه که به گوش من رسید فقط ناله‌ای ضعیف و آرام بود. من هرچه موجودی در داخل شور و هیجان خود داشتم جمع کردم و گفتم: بفرمایید. نفس خود را بیرون فرستاد. چشمانش همچنان بسته بودند. سپس لبخند زد. کوچکترین تقلایی او را از پا می انداخت. بالاخره گفت: دوست عزیزم. تکرار کردم: من دوست تو هستم. امروز حالم هیچ خوب نیست. فردا حالت بهتر می شود. بازدم دیگری را با فشار بیرون فرستاد و به زحمت سرش را به نشانه تایید جمله‌ام تکان داد. زیر ملحفه ها درگیر انجام کاری بود. متوجه شدم که دستانش را به طرف من دراز می کرده. موری گفت: بگیر. ملحفه ها را برداشتم و انگشتانش را محکم در میان دستانم فشردم. انگشتان او در میان دستان من گم و ناپیدا بودند. خود را روی او خم کردم.
خیلی نزدیک، فقط چند اینچ از صورتش فاصله داشتم. اولین باری بود که ریشش را نتراشیده بود. تحریش‌های سفید رنگ او به نظر می رسید که سر جای درست خود قرار نداشتند. گویی شخصی با دقت سراسر گونه تا چانه‌اش را نمک پاشیده بود. وقتی ریشه حیات بقیه اندامهایش در حال خشک شدن بود، چگونه می توانست ریشه درست و حسابی داشته باشد؟ به آرامی گفتم: موری؟ کلامم را تصحیح کرد. مربی. گفتم: مربی؟ رعشه بر اندامم مستولی شده بود. به حالت پرتابی و بریده سخن می گفت. نفس می گرفت و سپس بازدم خود را به صورت کلمات بیرون پرتاب می کرد. درجه صدایش پایین بود و جنس آن خشدار. موری بوی پماد می داد. تو روح پاکی هستی. روح پاک. و بعد زیر لب ادامه داد: من را لمس کرد. دستانم را به طرف قلبش برد. اینجا را. احساس کردم که بغض در گلو دارم. مربی؟ ها. من خداحافظی بلد نیستم. دستم را به آرامی و بیرمق فشرد. سپس آن را روی سینه‌اش نگاه داشت. ما اینطوری خداحافظی می کنیم. آهسته نفس می کشید. دم و بازدم. و من قادر بودم افت و خیز قفسه سینه‌اش را مشاهده کنم. سپس چشمانش را به چشمان من دوخت. موری با صدای خشدار خود چنین گفت: دوستت دارم. من هم تو را دوست دارم مربی. میدانی یک چیز دیگر را میدانی؟ تو دیگر چه میدانی؟ تو همیشه داشتی؟ چشمانش را ریز کرد و سپس شروع کرد به گریه کردن. عضلات صورتش در هم فرو رفتند، درست مانند کودکی که از نحوه عملکرد مجاری اشکیش اطلاعی ندارد. دقایقی چند او را از نزدیک در آغوش گرفتم. پوست شل و آویزانش را ماساژ دادم. موهایش را به نرمی نوازش کردم. کف دستم را روی صورتش قرار دادم و استخوان‌های او را احساس کردم. کاملاً به پوست صورتش چسبیده بودند. اشک‌های کوچولوی او را لمس کردم. اشک‌هایی که گویی با فشار از قطره چکانده شده بودند. زمانی که تنفسش دوباره به حالت طبیعی نزدیک شد، گلویم را صاف کردم و به او گفتم که میدانم خسته است. پس من 3 شنبه بعد برمیگردم و امیدوارم که او کمی بیشتر مواظب خودش باشد و از او تشکر کردم. تنفس او ناگهان با سر و صدا انجام شد. این نزدیکترین حالت او به خنده بود، در عین حالی که مایه‌ای از غم نیز در صدای تنفس او احساس می شد. کیفم را برداشتم. همچنان درش باز بود. وزن ضبط صوتم را احساس کردم. چرا من ضبط صوتم را همراهم آورده بودم؟ من که می دانستم ما به هیچ وجه از این دستگاه استفاده نمی کنیم. خودم را روی موری خم کردم تا او را از نزدیک ببوسم. بوسه‌ای با تمام وجود. صورتم را روی صورتش گذاشتم. تحریشم را روی تحریشش. پوستم را روی پوستش. این کار را طولانی تر از حد معمول انجام دادم. فقط به این امید که شاید ممکن باشد این کار 1/1000 ثانیه لذت و سرور به او ببخشد. و سپس در حالی که خودم را عقب می کشیدم ادامه دادم: حالا شد؟ اشک می ریختم و تند مژه می زدم. با وجود این که خیلی سعی کرده بودم گریه نکنم. موری لبانش را جمع کرد و ابروانش را بالا برد تا صورتم را ببیند.
حالا دلم می‌خواهد این گونه فکر کنم که آن لحظه بسیار زود گذر، لحظه رضایت و خرسندی استاد عزیز و قدیمی من بوده. او بالاخره من را وادار کرد که اشک بریزم. موری زیر لب زمزمه کرد: حالا شد. مراسم فارغ التحصیلی. موری صبح یک روز شنبه از دنیا رفت. اقوام نزدیک او در خانه در کنار او حضور داشتند. راب از شهر توکیو در این امر شرکت می کرد. او خود را برای بوسه خداحافظی به پدر رساند. جان نزد موری بود و صد البته شارلوت و همچنین مارشا، دخترعموی شارلوت که با سرایش شعری به مناسبت مراسم ختم غیر رسمی موری وجهه او را بسیار دگرگون ساخته بود. سروده‌ای که او را به درخت سکویایی دوست داشتنی تشبیه کرده بود. درخت سکویا درختی شبیه به درخت کاجه که خیلی بلنده و دارای عمر طولانی که توی آمریکای شمالی رشد میکنه. آنها به نوبت در کنار تخت خواب موری میخوابیدند. موری 2 روز پس از آخرین ملاقاتمان به حالت کما فرو رفته بود و مطابق نظر دکتر هر لحظه امکان مرگ او وجود داشت. اما با این وجود موری بعد از ظهری سهمگین و شبی تیره و تار را نیز پشت سر گذاشت. سرانجام موری در روز 4 نوامبر هنگامی که نزدیکان مورد علاقه‌اش اتاق را لحظاتی کوتاه برای نوشیدن سریع فنجانی قهوه در آشپزخانه ترک کرده بودند، دم و بازدم خود را متوقف کرد. در اولین خلوت خود پس از شروع دوره کما و او رفت. به این که او به عمد این گونه دنیا را ترک گفته ایمان داشتم که او مایل نبوده دیگران شاهد لحظات دهشتبار آخرین نفس او باشند. نفسی که تا ابد ذهن آنها را تسخیر کند. همان گونه که ذهن خود او توسط تلگراف خبر مرگ مادرش و یا در اثر مشاهده جسد پدرش در سردخانه شهر تسخیر شده بود. من ایمان داشتم او آگاه بوده که در تخت خواب خیش دراز کشیده و کتابها و یادداشتها و گیاه کوچک گرمسیری او در نزدیکیش قرار داشتند. او دلش می‌خواست با آرامش از این دنیا برود و همان گونه هم رفت. مراسم خاکسپاری موری شوارتز صبح روزی بارانی برگزار شد. در میان وزش باد، در زیر آسمانی به رنگ شیر. علف‌های تپه خیس بودند. ما در کنار گودالی که در درون زمین حفر شده بود ایستادیم. آنقدر به دریاچه نزدیک بودیم که صدای شلپ شلوپ برخورد امواج آنها را به ساحل بشنویم و اردک‌هایی را که مشغول تکان دادن پرهایشان بودند ببینیم. با وجودی که صدها تن مایل بودند در مراسم شرکت کنند، اما شارلوت مراسم را مختصر برگزار کرد. فقط با حضور چند نفر از دوستان نزدیک و اقوام. رابی اکسلرود چند بیت شعر خواند. دیوید برادر موری که به علت ابتلا به بیماری فلج اطفال هنوز میلنگید، همانطور که رسم است بیل را برداشت و داخل گودال خاک ریخت. لحظه‌ای که خاک سرهای موری درون زمین جای گرفتند، من به سرعت نظری به اطراف گورستان افکندم. حق با موری بود. الحق که آنجا مکانی دوست داشتنی بود. درختان، علف‌ها و تپه‌ای شیبدار. موری گفته بود تو حرف میزنی و من گوش فرا خواهم داد. کوشیدم در ذهنم این کار را انجام دهم و در میان شادی و خنده‌ام به ادراک این حس رسیدم که آن گفتگوی خیالی تقریباً واقعی است. نگاهم به سمت پایین روی دستانم افتاد. متوجه ساعتم شدم و دلیل این احساس را فهمیدم. آن روز 3 شنبه بود.
پدرم از میان ما بربست رخت، آواز هر برگ تازه جدا شده از هر درخت. و هر کودکی مطمئن بود از رقص بهار به محض شنیدن ترانه پدرم. شعری از ای کامینگز که توسط راب پسر موری در مراسم ختم او خوانده شد. اختتامیه. گاهی اوقات به گذشته برمیگردم و به شخصی که پیش از کشف دوباره استاد قدیمیم بودم نگاهی میاندازم. دلم میخواهد با او حرف بزنم، به او بگویم که مراقب چه مسائلی باشد و مرتکب چه اشتباهاتی نشود. دلم میخواهد به او بگویم برونگراتر باشد و فریب ارزش‌های تبلیغاتی را نخورد. دلم میخواهد به او بگویم وقتی داری با کسانی که دوستشان داری حرف میزنی، کاملاً به آنها توجه کن. فکر کن شاید آخرین باری است که داری صدای آنها را میشنوی. به خصوص دلم میخواهد به آن شخص بگویم که هر چه زودتر سوار هواپیما بشود و برای دیدار پیرمردی مهربان ساکن وست نیوتن ماساچوست با سرعت هر چه تمامتر بشتابد و این کار را آنقدر به تعویق نیندازد تا این که بالاخره پیرمرد بیمار شود و توانایی رقصیدن را از دست بدهد. من میدانم که قدرت انجام این کار را ندارم. هیچ یک از ما قادر نیستیم آنچه را که قبلا انجام داده بازگرداند و یا این که دوباره زندگی گذشته‌اش را تجربه کند. اگر استاد موری شوارتز هیچ درسی به من نیاموخت، حداقل این را آموخت که به هیچ وجه دیگر خیلی دیر شده نداریم. او خود تا لحظه خداحافظی در حال تغییر و دگرگونی بود. مدت زیادی از مرگ موری نگذشته بود که من برای ملاقات با برادرم به اسپانیا رفتم. گفتگوی طولانی با هم دیگر داشتیم. به او گفتم که من به احساس او مبنی بر این که دلش می‌خواهد از من دور باشد احترام می‌گذارم. به او گفتم حرف من فقط این است که با او ارتباط داشته باشم. ارتباطی مخصوص زمان حال، نه از جنس گذشته. به او گفتم که دلم می‌خواهد تا آنجایی که این اجازه را به من می‌دهد متعلق به زندگی من باشد. به او گفتم تو تنها برادر من هستی. دلم نمی‌خواهد تو را از دست بدهم. دوستت دارم. در گذشته هرگز با برادرم چنین صحبت نکرده بودم. چند روز پس از این گفتگو نمابری برایم ارسال شد. خیلی خرچنگ قورباغه تایپ شده بود. از نظر آیین نگارش فاجعه. همه کلمات نیز با حرف بزرگ، دقیقاً کیفیات نوشتاری برادرم. نام اینطور شروع می شد: سلام، من به دهه 90 ها ملحق شدم. متجدد شدم. راجع به خودش و کارهایی که در آن هفته انجام داده بوده چیزهایی تعریف کرده بود، به اضافه 1-2 لطیفه. آخر نامش را نیز این گونه امضا کرده بود: در این لحظه معده‌ام درد می کند و اسهال هستم. زندگی سخت لعنتی. بعداً حرف می زنیم. درد در باسن. آنقدر خندیدم که اشک از گوشه چشمانم سرازیر شد. کتاب حاضر عمدتاً حاوی اندیشه‌های موری است. نامی که او به این کتاب داد این بود: آخرین پایان نامه. همانند بهترین پروژه‌های کاری، این کار نیز برای ما نزدیکی و صمیمیت به ارمغان آورد. موری از استقبال و ابراز علاقه چندین ناشر برای چاپ این کتاب به وجد آمد، هرچند که پیش از دیدن حتی 1 نفر از آنها از دنیا رفت. مبلغ پیش پرداخت چاپ کتاب کمک خرجی شد برای پرداخت صورت حساب‌های سنگین داروهای موری و هر 2 نفر ما سپاسگزار این موهبت بودیم. راستی، عنوان کتاب را 1 روز که با هم در اتاق مطالعه موری نشسته بودیم پیدا کردیم.
موری نامگذاری را خیلی دوست داشت. عنوانهای زیادی مد نظرش بود. اما وقتی من از او سوال کردم 3 شنبه‌ها با موری چطور است؟ از فرط شرم سرخ شد و لبخند زد و من فهمیدم که خودش است. پس از مرگ موری روزی سراغ وسایل قدیمی دانشگاه هم رفتم و ورقه امتحان پایان ترم یکی از کلاس‌های موری را پیدا کردم. این کاغذ حالا دیگر 20 سال قدمت داشت. بالای صفحه کلمات مدادی بدخط و خرچنگ قورباغه من نوشته شده بودند. خطاب به موری و پایین صفحه نیز کلمات مدادی بدخط و خرچنگ قورباغه موری. خطاب به من. کلمات من اینها بودند: مربی عزیز. و کلمات او: بازیکن عزیز. به دلایلی حالا هر وقت که این کاغذ را می‌خوانم بیش از پیش دلتنگ موری می‌شوم. آیا شما تا به حال حقیقتاً مرشدی داشته اید؟ انسانی که شما را در عین خامی و بی‌تجربگی همچون شیئی گرانبها نظاره کند؟ شما را همچون جواهری پندارد که قادر است با جلاسنجی به نام گوهر فرزانگی به تلألؤی پرفروغ تغییر شکل دهد؟ اگر شما به حد کافی خوششانس بوده اید که با چنین مرشدانی مواجه شوید، مطمئن باشید که باز هم آنها را ملاقات خواهید کرد. گاهی فقط در فکر و ذهن و گاهی هم درست در جوار تخت خواب‌هایشان. آخرین کلاس زندگی استاد قدیمی من یک روز در هفته در منزل او در جوار پنجره اتاق مطالعه برگزار می شد تا او قادر به دیدن گیاه گرم سیریش باشد. گیاهی که برگهای صورتی رنگش در حال ریزش طبیعی بودند. زمان کلاس روزهای 3 شنبه بود و موضوع کلاس مفهوم زندگی، هستی شناسی. نیازی به کتاب نبود. آموزش از طریق انتقال تجربه صورت می گرفت و درس‌ها همچنان ادامه دارند. پایان. خب دوستان گل، این هم پایان کتاب 3 شنبه‌ها با موری. امیدوارم از شنیدن این کتاب با صدای من لیلی توی کانال رادیو شبانه لذت برده باشید. اگر شما هم توی زندگیتون مربی، مرشد و راهنمایی داشتید که گره‌گشا و راهگشا و نشان دهنده راه شما توی زندگی بوده، خیلی خوشحال میشم که تجربیات و نظرات خودتون رو با من و سایر دوستان زیر این ویدیو بنویسید و همچنین نظرات خودتون رو درباره این کتاب برای ما بنویسید. از همراهیتون بسیار خوشحالم. با من و سایر دوستانم توی کانال رادیو شبانه برای شنیدن کارهای دیگه همراه باشید. روزگارتان خوش. رادیو شبانه جایی است برای شنیدن صدای همه شما.